درود بر شما، خوش آمدید به من و توها. امشب در میز خبر من علی پیرهادی به همراه مدیا مصور در خدمت شما خواهیم بود. دونالد ترامپ از آغاز گفتگوهای مستقیم تهران و واشنگتن در روز شنبه در عمان خبر داده. تهران همچنان میگه که گفتگوها غیر مستقیمه. بنیامین نتانیاهو همین دقایقی پیش در پیامی گفته که اگر مذاکرات بخواد طولانی بشه ما اقدام نظامی رو آغاز خواهیم کرد. امشب مفصل به این موضوع در میز خبر میپردازیم. مدیران میراث فرهنگی اصفهان هم میگن بودجه برای حجاببان‌ها داریم، برای حفظ آثار باستانی نه. با هم به این موضوع میپردازیم. بله، بعد از میز خبر با این دو عزیز علی و آرزو مهمان خانه‌های شما خواهیم بود. به موضوعات مختلفی میپردازیم، از جمله نمره مردودی دانش آموزان ایرانی در آزمون جهانی پرس. منم داشتم به خبرها گوش میکردم و فکر کردم که چقدر حرف داریم بزنیم در مورد این مذاکره‌ای که خیلی توقعش رو نداشتن از روز شنبه شروع بشه. با بچه‌ها قراره یه نگاهی بکنیم، دماسنجی بگذاریم در آنچه که در جامعه اتفاق میفته و دقیقاً. مهمان هم داریم شیرین شعبانی، دختر سنگین سوار ایرانی در ترکیه که قراره برامون از چالش‌های موتورسواری بانوان بگه و همچنین که چرا این کارو شروع کرده. شنیدم تو تک چرخ زدن دوست داری؟ من همه آره تک چرخ زنا رو بیشتر من دوست دارم. زیرابی بیشتر دوست دارم. زیرابی هم دیدیم. رفقا با درود بیکران، امیدوارم تندرست باشید و پرتوان. خوشحالم در خدمتتون هستم با علی حمید عزیز دوست داشتنی دوباره. سلام عرض. علی آقا خوشحالیم داریمتون امشب. ما بیشتر. در پایان برنامه دیشب بود که خبر اومد از شنبه قرار مذاکرات مستقیم با آمریکا از سوی جمهوری اسلامی آغاز بشه. امروز می‌خوایم نظر شما رو در این باره بپرسیم و ببینیم شما چه حس و حالی دارید و فکر می‌کنید اگر این مذاکرات صورت بگیره به کدام سمت و سو خواهد رفت. تحلیل‌های علی آقا رو امروز خواهیم داشت. در خدمت. خدمت از ماست. در خدمتی. که این عمود خیمه چجوری روش میشه تو همون بیت، چون بیرون که نمیره، تو همون بیت راه بره به اون در و دیوارا و صندلی‌ها نگاه بکنه. هی گفت مذاکره نمی‌کنیم و کرد. بله، دونالد ترامپ از آغاز مذاکرات مستقیم با جمهوری اسلامی در روز شنبه خبر داده. همچنان اما در تهران مقامات حکومت اصرار دارند که این مذاکرات غیر مستقیم در عمان دنبال خواهد شد. در این حال بنیامین نتانیاهو در خصوص رایزنی‌های مستقیم میان جمهوری اسلامی و آمریکا گفته با ایالات متحده توافق داریم که جمهوری اسلامی سلاح اتمی نخواهد داشت، اما تنها توافقی که بر اساس مدل لیبی باشه، جایی که ایالات متحده شخصا وارد عمل میشه، تأسیسات رو برمیچینه و تجهیزات رو تحت نظارت مستقیم خودش نابود میکنه. اگر چنین اتفاقی نیفته و اونها مذاکرات رو طولانی کنن، گزینه پیش رو اقدام نظامی خواهد بود. امشب در خبرهای تفصیلی به این موضوع مفصل میپردازیم و بررسی میکنیم تنش بین تهران و واشنگتن چه مسیری رو دنبال خواهد کرد. در روسیه دیمیتری پسکوف سخنگوی کاخ کرملین اعلام کرده روسیه از گفتگوهای مستقیم و غیر مستقیم میان ایالات متحده و جمهوری اسلامی بر سر برنامه هسته‌ای حمایت میکنه. کرملین این رایزنی‌ها رو شانسی برای کاهش تنش‌ها میان دو طرف توصیف کرده و پسکوف گفته ما میدونیم که برخی تماس‌ها چه مستقیم و چه غیر مستقیم در عمان برنامه‌ریزی شدن و البته این موضوع قابل استقباله، چرا که ممکنه به کاهش تنش‌های پیرامون ایران منجر بشه. چین از آمریکا خواسته در مذاکرات هسته‌ای با جمهوری اسلامی که قرار این هفته در عمان برگزار بشه، صداقت سیاسی و احترام متقابل نشون بده. سخنگوی وزارت خارجه چین با اشاره به خروج یکجانبه آمریکا از توافق برجام در سال 2018 از واشنگتن خواسته از فشار حداکثری دست برداره و رویکرد سازنده اتخاذ کنه. این تحولات در حالیه که نگرانی‌ها از احتمال اقدام نظامی علیه تأسیسات هسته‌ای در ایران افزایش پیدا کرده. برگردیم به داخل کشور. حادثه مرگبار در معدن زغالسنگ مهماندویی در دامغان جان 7 کارگر رو گرفت. به گزارش رسانه‌های داخلی 5 پیکر بیجان تا کنون از محل معدن خارج شدن و عملیات انتقال 2 پیکر دیگه هم ادامه داره. مدیر کل مدیریت بحران استانداری سمنان پیشتر گفته بود که 8 کارگر در این معدن محبوس شدن. بر اساس گزارش‌ها این معدن که ماه‌ها به دلیل
سرمای زمستون تعطیل بوده، بدون تجهیزات ایمنی کافی و پیش از ایمن سازی مجدد فعالیت خودش را از سر گرفته. از مجموع قربانیان 3 نفر تبعی افغانستان و 4 نفر ایرانی هستند. یکی از کشته شدگان پیمانکار معدن معرفی شده. این در حالیه که وزیر سمت و مقام‌های محلی به منطقه اعزام شدن. هنوز جزئیات دقیقی از علت گاز گرفتگی اعلام نشده. استاندار سمنان وعده داده از خانواده جانباختگان حمایت خواهد شد. پرونده قضایی این حادثه هم گفتن که در جریانه. در پی وقوع آتش سوزی گسترده در یکی از کلینیک‌های درمانی 3 طبقه در منطقه مشیریه تهران که طبقه همکف اون داروخونه بوده، 3 نفر جان باختن و 18 نفر مصدوم شدن. به گفته سخنگوی سازمان آتش نشانی نیروهای امدادی موفق شدن حدود 20 نفر از افراد حاضر در ساختمان رو نجات بدن. آتش از بخش لابی طبقه همکف که به داروخونه اختصاص داشته آغاز شده و به دلیل شدت دود و حرارت به طبقات فوقانی سرایت کرده. عملیات مهار حریق به طور کامل انجام شده و آتش نشانا در حال لکه‌گیری و جستجوی نهایی در محل حادثه هستند. بله و برای نخستین بار در بریتانیا نوزادی از مادری متولد شد که رحم پیوندی داره. این دختر کوچک نه تنها نشونه ای از عشق خواهرانه است بلکه نماد پیشرفت پزشکی هم هست. در سال 2023 رحم خواهر بزرگترش ایمی رو دریافت کرد. او به دلیل یک بیماری نادر به نام MRKH یا نقص مادرزادی رحم و وژن بدون رحم متولد شده بود. گریس و همسرش انکس که سالها آرزوی فرزند داشتن با استفاده از لقاح مصنوعی یا IVF صاحب فرزند شدن. نوزادشون ایمی ایزابل به افتخار خالش و یکی از جراحان نامگذاری شده. این تولد امیدیه برای هزاران زن بدون رحم و پیروزی بزرگی برای علم پزشکی. عشقی که از یک خانواده آغاز شد حالا الهام بخش جهان شده. اما برگردیم به خبرهای تفصیلیمون. همونطور که عرض کردم ترامپ از گفتگوی مستقیم با جمهوری اسلامی خبر داده. در آخرین واکنش‌ها حسن روحانی رئیس جمهور پیشین جمهوری اسلامی با اشاره به مذاکرات دولت خودش در برجام گفته اگر بنا بود مذاکرات برجام غیر مستقیم باشه نه در 2 سال که در 20 سال هم به توافق نمی رسیدیم. حالا شرایط متفاوته و در شرایط متفاوت باید کار رو پیش ببریم. 3 مسئله براشون بعداً به این زمینه صحبت خب فضا رو مناسب کرد. یعنی این تلفن تونست فضا رو تلطیف کنه. از اون طرف هم مذاکرات مستقیم وزرای خارجه تونست راه رو باز کنه. تو از زمانی که آقای دکتر ظریف و تیم همراهشون کشیدن در طول مدت اگر برای مذاکرات غیر مستقیم باشه نه در 2 سال به برجام نمیرسیدیم در 20 سال هم نمیرسیدیم. ولی حالا به هر حال شرایط متفاوته. تو شرایط متفاوت ما باید کار رو پیش ببریم. من در اینجا یه نکته میخوام روش تاکید کنم. اون که در شرایط فعلی همه ما باید تلاش کنیم حرف واحد در برابر دشمنانمون داشته باشیم. هرچه فاصله ها رو کمتر بکنیم، هرچه وحدت ملی رو بیشتر کنیم، انسجام ملی رو بیشتر بکنیم، ما میتونیم موفق باشیم در مذاکرات، میتونیم موفق باشیم. ساعتی قبل هم رسانه‌های جمهوری اسلامی گزارش دادند که مجید تخت‌روانچی معاون سیاسی وزارت خارجه جمهوری اسلامی با معاون مسئول سیاست خارجی اتحادیه اروپا دیدار کرده. این نخستین دیدار یک مقام جمهوری اسلامی با یک مقام اروپایی که طرف مذاکره هسته‌ای بوده. همزمان عباس عراقچی وزیر خارجه جمهوری اسلامی هم که به الجزایر رفته در واکنش به اظهارات اخیر دونالد ترامپ درباره مذاکره مستقیم با تهران ابتدا مستقیم بودن مذاکرات رو رد کرد و مدعی شد مذاکرات شنبه در عمان برگزار میشه و غیر مستقیم خواهد بود. تهران شیوه دیگری رو نمیپذیره ولی بعدش گفتش که این مذاکرات مهم نیست که شیوهش چی باشه. مذاکرات همونطوری که اعلام شد و من هم دیشب تا یه توییتی اعلام کردم روز شنبه برگزار خواهد شد در عمان. مذاکرات غیر مستقیم خواهد بود. ما شیوه دیگه‌ای رو برای مذاکره نمیپذیریم
ببینید طبیعی هستش که هر کسی ممکنه که گمان زنی خودشو داشته باشه یا آرزوهای خودشو داشته باشه. آنچه که رژیم صهیونیستی مقاماتش گفتن یا ممکنه بگن آرزوهای اونها هست که هرگز محقق نخواهد شد. ما به دنبال تامین منافع مردم اینها هستیم. برنامه هسته‌ای ما یک برنامه کاملا صلح‌آمیز هست و کاملا مشروع هست. همین الان قطعنامه 2231 شورای امنیت مشروعیت این قطعنامه رو کاملا برش صحه گذاشته. در مقابل اعتمادسازی طبیعی هستش که تحریم هایی که بر ناعادلانه به خاطر اتهاماتی که وارد شده بر برنامه هسته ایران گذاشته شده باید رفع بشه. بنابراین هدف اصلی ما در مذاکره طبیعی هستش که احقاق حقوق مردم ایران و رفع تحریم ها هست و اگر اراده واقعی در طرف مقابل وجود داشته باشه به نظر من این هدف دستیافتنی هست. به شیوهش هم ارتباطی نداره، مستقیم یا غیر مستقیم. در حال حاضر ترجیح ما غیر مستقیم هست. قراری برای تبدیلش به مستقیم نداریم چون مستقیم رو مفید نمیدونیم برای اهداف مذاکره. و اگر که طرف مقابل اراده واقعی داشته باشه از نظر ما توافق قابل حصول است. بنابراین طبق اون عبارت معروفی که وجود داره توپ در زمین آمریکاست. اگر با اراده واقعی به عمان بیان حتما به نتیجه میرسه. بله، ادعای عباس عراقچی بود که میگه توپ در زمین آمریکاست. اما نگاهی کنیم به اون چه شب گذشته در کاخ سفید ایالات متحده رخ داد، مذاکره‌ای که در پیشه و گزینه‌هایی که جمهوری اسلامی پیش رو داره. اینجا اتاق بیضی کاخ سفید. دیشب دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا در یک کنفرانس خبری در کنار نخست وزیر اسرائیل بنیامین نتانیاهو سرخط خبرهای جهان را تصاحب کرد. آغاز مذاکرات مستقیم با جمهوری اسلامی. between us and Iran, and that'll take place on Saturday, and it's at top level. مذاکره درباره حساس‌ترین، پرهزینه‌ترین و جنجالی‌ترین پروژه حکومتی ایران، برنامه اتمی. به گفته یک مقام اسرائیلی که نخواسته نامش فاش شود، بنیامین نتانیاهو صراحتاً به دونالد ترامپ گفته که تنها توافقی که اسرائیل آن را می‌پذیرد مدلی مشابه لیبی در سال 2003 است، به معنای برچیده شدن کامل برنامه اتمی و تسلیحاتی. قذافی در توافق با غرب پذیرفت که همه تجهیزات و تحقیقات هسته‌ای، موشکی و شیمیایی‌اش از این کشور خارج شوند. قذافی خیال کرد با غرب آشتی کرده، اما تحقیر شد. این همان چیزی است که خامنه‌ای سالهاست از آن به عنوان نماد شکست، تسلیم و تحقیر یاد می‌کند. بسم الله الرحمن الرحیم. درباره مدل لیبی علی خامنه‌ای در فروردین 1390 گفته بود: با اینکه قذافی اوایل کار در سالهای اول روی کار آمدن گرایش ضد غربی نشون میداد، اما در این سالهای اخیر خدمات بزرگی رو به غربی ها انجام داد. اونها هم به چشم خودشون دیدن که با یک تهدید خشک و خالی غرب امکانات هسته‌ای خودش رو این آقا جمع کرد، همه رو سوار کشتی کرد، داد به غربی‌ها گفت ببرید. جا مردم دیدن که مسئول کشورشون دستور داد همون امکاناتی که داشتن همه رو جمع کردن در مقابل تهدید غربی‌ها، یا به قول خودشون در مقابل مشوق‌های غربی‌ها، مثل که یا آبنبات ترشی شکلاتی تو دهنه یه بچه‌ای بگذارن بهشون مشوق دادن، اینا همه رو از دست دادن رفتن. خب ملت این رو میبینه دلش خون میشه، غرورش جریحه دار میشه. حالا توافق تازه، آنچه که دونالد ترامپ و به ویژه بنیامین نتانیاهو میخواهند، به معنای آن است که همان حکومت و همان رهبر باید بپذیرد که نه غنیسازی، نه تأسیسات و نه آینده‌ای برای برنامه هسته‌ایش باقی میماند. آیا خامنه این را خواهد پذیرفت؟ ناظران میگویند پذیرش این نوع توافق بیش از سرکشیدن جام زهر معمول است. اسم مذاکره میارن، آقا مذاکره چیز خوبی است. تجربه ماه‌های اخیر نشان داده که حتی تندترین مواضع رهبر جمهوری اسلامی میتواند در برابر واقعیت قدرت سست و قابل بازنگری باشد. با یه چنین دولتی مذاکره نباید کرد. مذاکره کردن عاقلانه نیست، هوشمندانه نیست.
شرافتمندانه نیست. اللهم انا لا نعلم منه الا. حالا حکومت اسلامی تن به مذاکره‌ای به قول رهبرش غیر شرافتمندانه داده. آن هم با رئیس جمهوری که فرمان حذف قاسم سلیمانی را صادر کرد. اللهم انا لا نعلم منهم الا خیرا. اللهم انا لا نعلم منهم الا خیرا. به هر حال در روزهایی که کمتر کسی انتظار داشت، در بازی قدرت و سیاست قفل مذاکره با آمریکا به قول نسل زدی‌ها آنلاک شده. نتیجه از حالا مشخص است. به قول خود دونالد ترامپ یا توافق آنطور که رئیس جمهوری آمریکا می‌خواهد یا گزینه‌ای که از همیشه بدیهی‌تر است. هرچند که روزهای پرالتهابی رو در پیش داریم، جاناتان سایح تحلیلگر مسائل ایران و خاورمیانه در بنیاد دفاع از دموکراسی‌ها همراه ما شده برای بررسی بیشتر این موضوع. درود بر شما آقای سایح. اینکه دونالد ترامپ در کنار بنیامین نتانیاهو از نحوه و زمان آغاز گفتگوها پرده برمی‌داره، حاوی چه پیامی هست؟ با درود. واشنگتن و اورشلیم همواره در قبال ایران هماهنگ بودند. هر دو ترجیح میدن که از رویایی نظامی که مستقیم باشه پرهیز کنن، ولی به نیت جمهوری اسلامی شک دارن. خود نتانیاهو هم گفت مدل لیبی رو ترجیح میده، ولی در صورت لزوم تردیدی از حمله نظامی نداره. حالا این اشاره به سال 2003 که قذافی کاملا به برنامه هسته‌ایش پایان داد. سران نظام دیدن که آخر سرش چیش اومد، همینجوری که خود خامنه‌ای هم بهش اشاره کرد. پس برای همین برخلاف چیزی که آقای عراقچی میگن که توپ تو زمین آمریکاست، توپ کاملا در زمین ایرانه که در شرایط باخت باخت قرار داره و در واقع هیچ بردی نمیتونه از این شرایط به خونه ببره. ولی از اون سمت اگه بخوایم به ترامپ نگاه بکنیم، به یک برد بین‌المللی نیاز داره، چون هنوز نتونسته بین جنگ اوکراین خاتمه بده. پس برای همین فشار و تمرکزش رو روی ایران گذاشته. آقای سایح، نشریه اکسیوس گزارش کرده به نقل از بنیامین نتانیاهو که او احتمال زیادی نمیده که این مذاکرات به نتیجه برسه. شما فکر میکنین که این تنش جنجالی بین تهران و واشنگتن بالاخره چه مسیری رو در پیش میگیره؟ پرسش اصلی همواره این بوده که چقدر دو سمت حاضرن به هم امتیاز بدن. اگر آمریکا به یک برجام دوباره تن بده، خب پس چرا از همون اولی خارج شد؟ پس برای همین غرب و اسرائیل دست کم خواستار انحلال کامل برنامه هسته‌ای هستند و ظاهراً تو نامه‌ای که ترامپ خامنه‌ای نوشته بود، علاوه بر برنامه هسته‌ای به نیروهای نیابتی و برنامه موشکی هم اشاره شده بود. پس با توجه به اینکه رژیم اول گفت زیر فشار مذاکره نمی‌کنیم، بعد زیر بار رفتن، پس از خامنه‌ای اصلا بعید نیست که دوباره جام زهر رو بنوشه و با قاطر خود سلیمانی به توافق برسه که میشه عملاً شکست برنامه هسته‌ای و برنامه موشکی و کلاً استراتژی منطقه‌ای شد. یعنی شما فکر می‌کنی اگر که مثلا جمهوری اسلامی مذاکره بکنه و حالا اگر احتمالاً این مذاکرات به نتیجه برسه، بعد دیگه اون وقت جمهوری اسلامی یا جمهوری اسلامی خواهد بود؟ بالاخره یک هویتی برای خودش ساخته در طول این 46 سال که یه بخش عمده‌ای از اون آمریکا ستیزی بوده. آیا فکر می‌کنین که جمهوری اسلامی در ادامه میتونه از پس حداقل طرفداران خودش در درون مملکت خودش نجات بده، خلاص کنه خودش از دست اونها، یا جواب اونها رو بده؟ درون مملکت و در منطقه هم همینطور. خب هوادارانشون در افغانستان و عراق و لبنان هم خب همین چشم به انتظار همین مذاکرات هستن. ما چیزی که دیدیم تقریبا نیم قرن پیش انقلاب اسلامی بر اساس صدور این انقلاب بود. پس این میشه برنامه نیابتی. پس برای همین عملاً صادرات انقلاب که سپاه قدس مسئولش خواهد بود به شکست کامل میخوره و این واقعا یک دستاورد آقای قاآنی هستش که هیچ توانی نداشته که این انقلاب رو به نوبه خودشون بتونه پیش ببره و همواره کارش این شده که بره در عراق یا بره در سوریه همش شکست رو قبول بکنه. برای همین اگر بخوام از نظر منطقی نگاه بکنیم، یک شکست کامل انقلاب 57 خواهد بود. از نظر داخلی هم همونطور که خود خامنه‌ای در همین صحبتایی که قبل از این مسابقه شما نشون دادین خودش گفتش که خود آدم غرورش زیر سوال میره و عصمتش زیر سوال میره و همین هم میشه. حالا با همین آقای ترامپ قمارباز حاضر شدن نه تنها به مذاکره کنن بلکه به توافق هم برسن. پس عملاً باید دارن برخلاف سیاست‌های خود مقام رهبری عمل میکنن. خیلی سپاسگزارم از حضور شما در میز خبر، جاناتان سایح، تحلیلگر مسائل ایران و خاورمیانه در بنیاد دفاع از دموکراسی ها. سپاس از شما. زنده باشید.
بله، اما این مذاکراتی که حالا داره دوباره از سر گرفته میشه یک تاریخچه یا یک پیشینه طولانی هم داره که از حدود 1 سال بعد از روی کار اومدن جمهوری اسلامی تقریبا آغاز شده. همکارانمون یک گزارشی تهیه کردن که یک نگاهی بکنیم به این تاریخچه با هم دیگه. دیشب اینجا در کاخ سفید دونالد ترامپ در حالی که نخست وزیر اسرائیل در کنارش نشسته بود چیزی گفت که همه را غافلگیر کرد. I can't tell you that. I can just tell you there's a major meeting going on between us and Iran and that'll take place on Saturday and it's at top level. آنچه رئیس جمهوری آمریکا گفت نه خبر که افشاگری بود. این بار نه از تهران، نه از تریبون نماز جمعه، نه با لبخند دیپلماتیک، بلکه از دهان کسی که جمهوری اسلامی او را قاتل سلیمانی می‌خواند و از کاخ سفید. مذاکره رژیم ملایان با آمریکا تاریخ طول و درازی دارد. پرده اولش به زمستان 1358 باز می‌گردد. زمانی که سفارت آمریکا در تهران اشغال شد و بیش از 400 روز دیپلماسی ایران و آمریکا به گروگان‌ها گره خورده بود. اولین گفتگوی مستقیم در الجزایر برگزار شد. جمهوری اسلامی در ازای توافق برای آزادی گروگان‌ها بخشی از دارایی‌های بلوکه شده‌اش در آمریکا را پس گرفت. تلاش‌های 70 و چند روزه برادرامون به نتیجه رسید. آغاز اخاذی جمهوری اسلامی از غرب. سالها بعد در میانه جنگ ایران عراق، ماجرای ایران کنترا و دیدار محرمانه رابرت مکفارلین. دولت رئیس جمهور رونالد ریگان با واسطه اسرائیلی‌ها به تهران پیام فرستاد و پیشنهاد معامله تسلیحاتی داد. سلاح در برابر آزادی گروگان‌های غربی در لبنان. مذاکره انجام شد. رابرت مکفارلین، مشاور امنیت ملی رونالد ریگان، محرمانه به تهران سفر کرد با پاسپورت ایرلندی، یک کیک و یک انجیل. اما پرده از این معامله نه توسط دولت آمریکا بلکه توسط هاشمی رفسنجانی در نماز جمعه برداشته شد. یک قرارداد بوده بین ایران و آمریکا به نام FMS که بر اساس او در یک حساب ایران پول می‌ریخته و آمریکا اسلحه میداده و خودش از اون حساب برمی‌داشته. جایی که جمهوری اسلامی سعی کرد روایت را در اختیار بگیرد و نشان دهد که مذاکره هم می‌تواند ابزار مقاومت باشد. این حرف نه غیر منطقی است و نه زبونانه است و نه مغرورانه، حرف عادلانه است. دهه‌ها گذشت تا ماجرای بعدی رقم خورد. برجام. حسن روحانی و محمد جواد ظریف در مذاکراتی طولانی با دولت باراک اوباما سرانجام در سال 1394 توافقی را امضا کردند که جمهوری اسلامی آن را پیروزی و برد خواند. در برجام هم روایت کاملاً در دست جمهوری اسلامی بود. امروز یک روز تاریخی است. با شجاعت، اراده سیاسی، احترام متقابل و مدیریت عالی ما آنچه را که دنیا بدان امید بسته بود به سرانجام رساندیم. اما خیلی زود در سال 1397 همان توافق توسط دونالد ترامپ پاره شد. و کسی که حالا دوباره در کاخ سفید نشسته، همانی که این بار طرف مذاکره است، همان است که قاسم سلیمانی را کشت و برجام را پاره کرد. در تمام موارد پیشین جمهوری اسلامی با دقت زمان و شیوه افشای مذاکرات را خودش مدیریت می‌کرد، به ویژه برای مدیریت احساسات طرفدارانش که با شعار مرگ بر آمریکا زنده اند. اما این بار نه، آغاز مذاکرات را ترامپ افشا کرده، در یک نشست رسمی و نه با لبخند بلکه با تهدیدی تلویحی. دو راه بیشتر ندارید، توافق یا گزینه بدیهی. چه چیزی تغییر کرده؟ همه چیز. نه گروگانی در کار است، نه سلاحی رد و بدل می شود، نه مشوقی در کار است. این بار جمهوری اسلامی ناچار شده پای مذاکره‌ای بنشیند که در آن خبری از شانه‌زنی نیست، یا امتیاز کامل بدهد یا با عواقب مواجه شود. هیچ مشوقی، هیچ امتیاز متقابلی، هیچ جست مقاومتی در کار نیست. فقط فشار، فقط تهدید،
فقط پذیرش. متاسفانه باجخواهی و باجطلبی یک کار رایجی شده بین قدرت‌ها. بله، اما برای اینکه بیشتر بررسی کنیم شرایط جمهوری اسلامی رو در این روزها، از مصطفی رشیدی تحلیلگر سیاسی درخواست کردیم که امشب همراه ما باشد. درود بر شما جناب رشیدی. من به عنوان سال اول میخواستم که از شما بپرسم شما در حال حاضر به نظرتون میرسه جمهوری اسلامی شرایط خودش رو چگونه میبینه؟ درود بر شما. خب همونجوری که الان شما یه تاریخچه از گفتگوها و مذاکرات جمهوری اسلامی و غربیان نشون دادی به محوریت آمریکا، جمهوری اسلامی در تنها ترین شرایط ممکن بعد از این 46 سال و در موقعیتی قرار داره که هیچ برگی برای بازی نداره. تمام نیروهای نیابتیش یا از بین رفتن یا دارن خل سلا میشن یا در ضعف مطلق به سر میبرن. بحث هسته‌ای خب قبلا حملات اسرائیل رو داشتیم و جمهوری اسلامی یکه و تنها در مقابل آمریکا ایستاده و همینطور که خبرها رو شنیدیم حتی روسیه هم گفته که ما از این جنگ حمایت نخواهیم کرد و دخالتی نداریم، هرچند بر اساس منافع روسیه هیچ وقت روسیه از جمهوری اسلامی حمایت نمی کرد. خب جمهوری اسلامی در چنین شرایطی در مقابل شخصی قرار گرفته که از گفتمان جدیدی صحبت میکنه. واقعیت اینه که در منطقه و در دنیا گفتمان امنیتی تغییر کرده و جمهوری اسلامی متعلق به گفتمان قبلیه و الان در این شرایط جمهوری اسلامی میدونه یا در طی مذاکرات و در یک شرایط مسالمت آمیز اون چیزی که ترامپ میخواد رو باید تحویل بده یا در شرایط جنگی همه اونا رو واگذار کنه به ترامپ. بله، اما به نظر شما با این مذاکرات چه بلایی به سر هویت جمهوری اسلامی میاد؟ خب جمهوری اسلامی تهی از هویتش خواهد شد. بحث صدور انقلاب به واسطه نیابتی‌ها، بحث هسته‌ای که یعنی تقویت قدرت انقلاب و بحث موشکی که باز مدام برش تکرار می‌کردن و اونو به سپاه واگذار کرده بودن و اون هیمنه جمهوری اسلامی که در بین طرفدارانش از بین میره، خب بین مردم که سال‌هاست از بین رفته و جمهوری اسلامی در شرایط مذاکره با ترامپ، تأکیداً ترامپ نه کسی دیگری یا کشور دیگری یا به روشی که قبلاً اروپایی‌ها میانجیگر بودن و دائما جمهوری اسلامی زمان می‌خرید، در شرایط مذاکره با ترامپ جمهوری اسلامی چیزهایی را باید بده که سالها در طی چند دهه 4-5 دهه شعارشون رو داده که ما ارزش انقلاب ما و حکومت به ایستادگی در مقابل آمریکا بوده، اما دقیقاً در جریان این مذاکرات باید تمام این ادعاشو ازشون دست بکشه و باید اعلام بکنه علنا، همون جوری که اینا میخوان پنهانی مذاکره کنن ترامپ میاد علنا اونا رو افشا میکنه در ملأ عام، در حضور تمام کشورهای منطقه و مردم ایران به ویژه باید بگی که ما از اون آرمان انقلاب برگشتیم. برای همین من فکر نمی کنم که این مذاکرات به نتیجه برسه و شاید داستان باز به سمت برخورد خشونت‌آمیز با جمهوری اسلامی سوق پیدا بکنه، مگر اینکه جمهوری اسلامی واقعاً در شرایطی قرار گرفته باشه که بخواد کلاً خودش دست به نابودی خودش بزنه. سپاس از شما جناب آقای مصطفی رشیدی، تحلیلگر سیاسی که امشب همراه ما بودید. سپاسگزارم. اما سر بزنیم به رسانه‌های داخلی، ببینیم که از دیشب تا الان در رسانه‌ها چی مطرح شد. دیشب بعد از اینکه دونالد ترامپ رئیس جمهور آمریکا گفت که با جمهوری اسلامی مستقیم مذاکره میکنه، برای ساعاتی خبرگزاری‌های حکومتی سکوت کردن. اولین واکنش‌ها رو خبرگزاری‌های تسنیم و فارس، ارگان‌های خبری سپاه پاسداران نشون دادن که اظهارات دونالد ترامپ رو ادعای عجیب و توهم خوندن. خبرگزاری نور نیوز نزدیک به علی شمخانی دبیر پیشین شورای امنیت ملی هم شب گذشته اظهارات دونالد ترامپ رو عملیات پیچیده روانی در پوشش دیپلماسی خوند. روزنامه‌های صبح تهران اغلب قبل از افشای خبر مذاکره مستقیم دونالد ترامپ و جمهوری اسلامی منتشر شدند. برخی از اونها در نسخه‌های آنلاین خودشون
به تحلیل اون چه رخ داده پرداختن. بعضی دیگه هم به طور کلی به عدم امکان مذاکره مستقیم با آمریکا به دستور خامنه‌ای پرداختن، بدون اون که بدونن رهبر جمهوری اسلامی قرار عقب نشینی کنه. روزنامه حکومتی کیهان، ارگان خبری علی خامنه‌ای، حامیان مذاکره با آمریکا رو افرادی دونسته که ننگ حمایت از قاتل سلیمانی رو بر پیشانی زدن. کیهان در شماره امروز خودش با اشاره به وضعیت وخیم اقتصادی، کمبودها و قطعی گسترده برق اعتراف کرده این مشکلات به دلیل سوء مدیریت به وجود اومده و با مذاکره با آمریکا حل نمیشه. کیهان خامنه‌ای در این مقاله تلاش کرده مسئولیت وضع موجود و تصمیم برای مذاکره با آمریکا رو برگردن دولت پزشکیان بندازه و نوشته که طیف پریشان و مستعسل غربگرا که سعی در نسخه پیچی برای کابینه وفاق دارن، به دلیل فقدان برنامه جایگزین گریز و گذار از وضعیت کنونی را در تسلیم و تن دادن به بازخواهی ترامپ خلاصه می‌کنند. روزنامه سیاست روز با بازنشر گزارش مفصل خودش با عنوان تکرار سرنوشت لیبی برای ایران به احتمال توافقی مثل توافق میان غرب و معمر قذافی پرداخته و با یادآوری زانو زدن تمام قد قذافی در برابر غربی‌ها نوشته قذافی در واقع تمام خواسته های آمریکا را انجام داد، اما هرگز شاهد تحقق وعده های ایالات متحده و غرب برای رفع تحریم ها نبود. خبرگزاری های نزدیک به دولت پزشکیان اون چه رخ داده رو نشانه دیپلماسی دولت 14 دونستن و بر غیر مستقیم بودن مذاکرات تاکید کردن، اما خبرگزاری های نزدیک به علی خامنه‌ای با تردید درباره غیر مستقیم بودن مذاکرات تصمیم برای انجام اون رو نه از جانب خامنه‌ای که تصمیم دولت پزشکیان دونستن. رجا نیوز، پایگاه خبری نزدیک به جبهه پایداری و طرفداران مصباح یزدی، در تحلیلی تلاش کرده مذاکرات روز شنبه با آمریکا رو غیر مستقیم و عادی جلوه بده. این پایگاه خبری نزدیک به افراطیون مذهبی اظهارات روز گذشته دونالد ترامپ رو عملیات رسانه‌ای خونده و نوشته این دست اظهارات ضد و نقیض ترامپ در مورد جنگ یا مذاکره مستقیم یا غیر مستقیم و مواردی از این دست کاملا هوشمندانه بوده و با هدف تحریک افکار عمومی داخل ایران، برهم زدن دستگاه محاسباتی تصمیم گیران ایرانی و همچنین ایجاد شکاف داخل کشور انجام شده. سرات نیوز، رسانه نزدیک به علم الخدا، با ازعام مستقیم بودن مذاکرات میان نمایندگان خامنه‌ای و دونالد ترامپ اون رو خلاف خواسته های رهبر جمهوری اسلامی دونسته و مذاکره کنندگان رو غرب زده نامیده. این رسانه نوشته حال باید منتظر ماند و دید که غرب زدگان تشنه گفتگو و آمریکوفیل های محبان مذاکره این بار چه خوابی برای ملک و ملت دیدند و قرار است در این دوره از گفتگوها چه آشی را برای مردم بار بگذارند. و خبر آنلاین نزدیک به علی لاریجانی در مطلب مفصلی با فریدون عباسی از چهره‌های امنیتی حکومت و نماینده پیشین مجلس گفتگو کرده. این فرمانده نظامی پیشین با حمایت از موضع روزنامه کیهان درباره ترور ترامپ تهدید کرده که در صورت نتیجه ندادن مذاکرات دست حکومت روی ماش است. این خبرگزاری نوشته هم با عقل و عزت مذاکره می‌کنیم هم دستمون روی ماش است. اگر کسی برای ترامپ نسخه‌ای پیچیده، نظر خودش رو گفته. این هم از رسانه‌های داخلی بود که در این مدت، یعنی از شب گذشته تا الان، تیترهایی بود که در رسانه‌های داخلی مشاهدهشون بودیم. بله، اما طی روزهای گذشته فیلمی در فضای مجازی منتشر شده که در اون نشون میده مردی داره روی دیوار 33 پل اصفهان یادگاری مینویسه. الان میتونیم بخشای از این فیلم رو هم با هم ببینیم. عده زیادی این کار رو عین بی‌فرهنگی این شهروند دونستن، تاکید کردن چرا هیچ نگهبانی نیست تا جلوی تخریب‌های این چنینی رو بگیره و طبیعتاً عملکرد میراث فرهنگی اصفهان در زمینه حفاظت از آثار باستانی رو زیر سوال بردن. اونم در حالی که در نوروز 1404 در ورودی بیشتر آثار تاریخی اصفهان حجاببان‌ها مستقر بودن و زنان به قول خودشون بعد حجاب یا بی حجاب اجازه ورود به آثار تاریخی رو پیدا نکردن. به گفته گروهی از شهروندان و به گواه ویدیوهایی که در ایام نوروز منتشر شد، این حجاببان‌ها به حدی سختگیر بودند که اغلب با مردم درگیر می‌شدند و حتی اجازه ورود به خانم‌ها
رو نمیدادن. اما در همین رابطه خبرنگارا با شهرام امیری مدیر روابط عمومی اداره میراث فرهنگی اصفهان تماس گرفتند و ایشون در پاسخ به سوالهای اونها در مورد دیوارنویسی‌ها روی آثار تاریخی اصفهان و نبود محافظ گفته در شهر اصفهان 5 پل تاریخی وجود داره که به عنوان معبر شهری مورد استفاده قرار میگیره. این پل‌ها به دلیل اینکه معبر هستند در اختیار اداره میراث فرهنگی اصفهان نیستن که بشه از اونها محافظت مستقیم کرد. ما کالبد اونها رو حفاظت میکنیم و مرمت میکنیم، اما به طور مستقیم نمیتونیم از اونها حفاظت کنیم. ما بارها از مدیریت شهری اصفهان درخواست کردیم که در این حفاظت به ما کمک کنن، اما تا حالا به نتیجه نرسیدیم. او درباره حضور حجاببان‌ها در آثار تاریخی هم گفته حجاببان‌ها از نیروهای انتظامی نبودند، بلکه از ستاد امر به معروف و نهی از منکر اومده بودند. چون ما برای دو هفته نوروز با آنها قرارداد بسته بودیم تا در بناهای تاریخی مستقر بشن. طبیعتاً خبرنگاران از ایشون پرسیدن چطور اداره میراث امکان اینو داره که با نهادهای دیگه برای حضور حجاببان‌ها تعامل کنه، ولی برای حفاظت از آثار باستانی این امکان رو نداره. مدیر روابط عمومی اداره میراث فرهنگی اصفهان جواب داده ما بودجه اضافی نداریم که بتونیم بناهایی که به طور کامل در اختیار ما نیستن رو همیشه کنترل کنیم. و خب شهرام امیری در آخر هم گفته استاندار جدید اصفهان مدیر میراث دوستیه و شرایط به زودی تغییر میکنه، اما این رو باید بگیم که مهدی جمالی نژاد استاندار جدید اصفهان که کارش رو از مهر ماه گذشته آغاز کرده نزدیک به سعید جلیلیه و جزو طیف موسوم به اصولگرا. ولی این اتفاق تنها به اصفهان هم ختم نمیشه و در برخی دیگه از استانها هم موارد مشابهی رخ دادن. مثلا در قزوین بازدید کننده هایی که برای دیدن مسجد جامع قزوین رفته بودن با درهای بسته و یه اطلاعیه مواجه شدن که روش نوشته شده بوده ورود گردشگران تنها در صورت رعایت پوشش اسلامی کامل مجازه. اما این شرایط انقدر سختگیرانه بوده که عملاً بازدید عمومی از این بنای تاریخی ممکن نبوده. برای اینکه بیشتر ببینیم که شرایط در بناهای تاریخی چگونه بوده، امشب از جناب سعید رفیعی منفرد کارشناس میراث فرهنگی دعوت کردم که همراه ما باشند. درود بر شما. درود بر شما. من با تأخیر نوروز رو شادباش میگم به مردم عزیز سرزمین و امیدوارم امسال اون اتفاق خوبه که هممون منتظرش هستیم بالاخره بیفته و ایرانمون در مسیر توسعه پایدار و آبادانی قرار بگیره. سپاس از شما. جناب رفیعی منفرد، چطور میشه به نظر شما که برخی از استانها این بودجه رو دارن که خب با بعضی از نهادها از جمله امر به معروف و نهی از منکر در واقع ارتباط بگیرن و اونها بیان و مقابل بناهای تاریخی مستقر بشن، اما این امکان رو ندارن که برای حفاظت از بناهایی که کمی عمومی تره بودجه رو اختصاص بدن؟ ببینید ما در جمهوری اسلامی که به غایت فاسد و ناکارآمده با پدیده‌ای در واقع سر کار داریم که روز به روز هم قوی تر میشه و اونم مدیرایی که به اصطلاح خودشون میگن مدیر تراز ارزشی. مدیر تراز ارزشی الزاما نباید کارآمد یا متخصص باشه. مدیر تراز ارزشی نباید حقوق عامه و مردم رو از قدرت بگیره و تأمین کنه. مدیر تراز ارزشی در جمهوری اسلامی باید فاسد باشه. باید به غایت با تمام وجودش بتونه ریاکاری مذهبی کنه. باید بتونه میزش رو گدایی کنه از بالادستی ها. مدیران ارزشی در مکانیزم جمهوری اسلامی اینا هستن. شما خودتون هممون الان اگه به حافظمون هم رجوع کنیم، رؤسای فدراسیون‌های ورزشی، آدمایی که اصلا فیلم‌های فسادی ازشون اومده که تو قوانین خود جمهوری اسلامی بدترین مجازات‌ها رو داره، ولی اینا کماکان میمونن بر سر کارشون به این دلیل که اصولا داشتن پرونده فساد یه اهرم قدرت برای نهادهای امنیتیه که بتونن مدیرانشون رو به هر شکلی که میخوان، مثل خیلی ببخشید مثل یک دلقک، حالا البته که دلقکی یک هنر و شغله، ولی مثل یه موجود خیلی بی ارزش هر شکلی میخوان اینا رو برقصونن و به بازی بگیرن.
بنابراین خب بدیهی و خیلی روشنه که مدیری که تراز جمهوری اسلامی هست، مدیر ریاکار فاسد، ترجیحش اینه که برای ستاد امر به معروف، برای امام جمعه، برای نهاد ولایت فقیه خوشرقصی کنه تا اینکه کار مدیریتی انجام بده. همه درد در اینجاست. یعنی به مرور تو بخش‌های عمده، حالا ممکنه استثناء هم باشه که ما بهشون احترام میذاریم، به آدمای سالم و کارآمد، ولی اصولا گرفتاری اینه. یعنی ما با این مجموعه مدیریتی سر و کار داریم که فاسد و ناکارآمده و به شدت ریاکار رو که اصولا حوزه‌های تخصصی رو نمیشناسه و اولویت‌ها رو نمیشناسه. خب در شرایطی که یه همچین وضعیتی هست، مدیران ناکارآمدن و بعد خیلی از آثار تاریخی ما جاهایی هستن که محافظ ندارن، وظیفه مردم چیه؟ مردم باید چطور عمل بکنن؟ ببینید، ما تا وقتی که تو حوزه آموزش عمومی مردم آموزش‌های کامل ندیدن، ما خیلی با راستش من تیغه نقدمو طرف مردم نمیتونم ببرم، اگرچه چیزی مسئولیت فردی رو از بین نمیبره. ولی خب به هر حال مردم باید از مهد کودک و از دوران دبستان یاد بگیرن که فرهنگ چرا مهمه، هم تو حوزه میراث ملموس هم ناملموس. ما الان تو این نوروز دیدیم که اردوغان سعی میکرد که مثلا نوروز رو به اسم خودشون ثبت کنه. دلیلش اینه که اصولا فرهنگ به عنوان نرم افزار توسعه پایدار بسیار بسیار مهمه. مردم اینو باید درک کنن و فرهنگ هم میراث فرهنگی ملموس، ساختمون‌ها، پل‌ها، چیزایی که تو موزه ها هست، و هم میراث فرهنگی ناملموس مثلا روش‌های صنایع دستی و خود نوروز و مناسک و جشن‌ها و اینها، هم بخشی از اون چیزی هستن که مردم باید مسئولانه در قبالشون برخورد کنن. من راستش البته خب خیلی تعداد کمی هستن آدمایی که این کار میکنن، ولی من خودم مثلا دوست دارم از این آدمی که اونجا آویزون شده بپرسم برای چی این کارو میکنی. مثلا میخواد 40 سال دیگه نوه‌هاتو بیاری اینجا بگی ببینید من چقدر بیشعور بودم این کارو کردم. یعنی انسان باید یه هدفی برای کارش داشته باشه و این مسئولیت فردی ما رو کم نمیکنه، چون اونایی که نگاه میکنن و چیزی نمیگن و چه اون ابلهی که اون کارو میکنه واقعا هدف چیه، یعنی تو چه کار قراره بکنی. من راستش وقتی به اینا فکر میکنم تنها چیزی که به ذهنم میرسه اینه که همه ما در دوره‌ای که داریم بازگشت میکنیم. من این دوران رو به ویژه در 10 سال گذشته دوره زنده شدن تمدن ایرانی و بازگشت به تمدن ایرانی میبینم. در این دوره لازمه که همه ما مسئولانه رفتار کنیم. اگر کسی داره به میراث فرهنگی آسیب میزنه بهش هشدار بدیم، منعش کنیم و خب بقیه همه بدونیم که اینها جاپایی هستن که حوزه تمدنی ما ایستایی و توسعه و آینده خودش رو روی اون محکم میکنه. سپاس از شما آقای سعید رفیعی منفرد، فعال میراث فرهنگی. ممنون. آینده باشید. من از شما تشکر میکنم بابت این وقتی که بهم دادید. بله. حالا که به اینجا رسیدیم اجازه بده در مورد یکی از همین میراث ملموسی که آقای منفرد داشتن صحبت میکردن برسیم و کار پسندیده‌ای که اونجا انجام شده، نقش برجسته شاپور اول ساسانی در شهرستان داراب، یکی از آثار مهم تاریخی ایران در غیاب حفاظت ساختاری و حضور جدی سازمان میراث فرهنگی با خطر فرسایش و رشد علف‌های هرز و یادگاری نویسی مواجه شده. در این شرایط و در بیعملی مسئولان حکومتی جمهوری اسلامی، گروهی از کوهنوردان و متخصصان کار در ارتفاع به سرپرستی محمد باقر پاکنیت بدون هیچ حمایت رسمی عملیات پاکسازی این اثر رو آغاز کردن. با هم تصاویرش رو ببینیم. ما بعد از اینکه در فضای مجازی عدم توجه و بی‌توجهی مسئولین نسبت به این آثار ارزشمند، نقش شاپور ساسانی در شهر داراب رو دیدیم و اینکه چگونه ریشه های درختان و ریشه علفان داره این آثار ارزشمند رو از بین میبره، با یک تیم کار در ارتفاع تصمیم گرفتیم تا این نقش برجسته ارزشمند و این آثار تاریخی ارزشمند رو که از نیاکان ما برای ما به ارث گذاشتن و علف‌زدایی کنیم و وظیفه خودمون رو نسبت به گذشتگانمون و نسبت به آیندگانمون انجام داده باشیم.
خیلی جمله آخرش قشنگ بود. وظیفه خودمون نسبت به گذشتگان و وظیفه خودمون نسبت به آیندگانمون، چون واقعا اینها امانتی هست که از گذشته به ما رسیده و باید هم به آیندگان ما برسه، که همین معیار فرهنگی که قراره بهش توسعه پایدار رو داشته باشیم رو آیندگان ما هم ازش بهره مند. و البته علی روی این موضوع هم تاکید بکنیم که خودت هم اشاره کردی به درستی که این گروهی که برای این ترمیم و بازسازی رفتن متخصصن و همیشه این کار رو باید با یک متخصص انجام بدیم. بله. اما فکر کنم که یه زمانش رسیده که بریم به قسمت محبوب میز خبر، گزارشگر من و تو و گزارش‌های ارسالی شما که مدیا زحمتش رو کشید. بله، گزارش‌های زیادی امروز علی داشتیم از قطعی برق در شهرها و استان‌های مختلف. هرچند که سازمان توانیر اعلام نکرده که به صورت رسمی قطعی برق شروع شده، اما قطعی برق اونجوری که گزارشگرهای ما اعلام کردن از 8:30 صبح اغلب شروع میشه و تا 11:30 شب در ساعتهای مختلف ادامه پیدا میکنه. بریم با هم گزارشهای شما رو ببینیم. درود بر شبکه ملی من و تو. 19 فروردین اینجا کرمان، برق ما قطع شده. دیروز هم قطع بود و امروز هم باز قطع شده. فکر کنم 2 ساعت دیروز و امروز هم حتما بیشتر از 2 ساعت خواهد بود. شاید براتون عجیب باشه ولی بسیار بسیار خوشحالم که هنوز تابستون نرسیده، برق قطع هست و در واقع در تابستون دیگه کلا نمیتونن تامین کنن. بسیار خوشحالم چون این نوید این رو میده که مردم ما حداقل به خاطر قطعی برق و آب و اینجور چیزا دیگه به خودشون بیان و بیایم کلک این نظام رو بکنیم. بعد از یک شروع که دوباره برقای ما رو بردن روزی 2 ساعت، نمیدونیم با اینا چی کار کنیم. ما کم کم آبم ازمون میگیرن، جیره بندی میکنن، برقم که جیره بندی میکنن، تو کانال کرج میذارن که جیره بندی شدی، روزی 2 ساعت هر روز برقاتون رو میبریم. خب وقتی که شما نمیتونید کشور ما رو اداره کنید، برید بدون خونریزی، بدون کشتن، بدون مشکل برید دنبال کارتون، صاحب کشور برگرده کشور رو اداره کنه، ما هم این زجر رو بدبختی نجات پیدا کنیم. با سلام خدمت شبکه خوب من و تو. امروز این 2مین بار دارم فیلم میفرستم واسه قطعی برق. امروز یه بار ساعت 2 برق رفت تا ساعت 3:30، بعد 3:30 برق اومد دوباره. الان 5:55 دوباره برقا رو قطع کردن. این سری تا ساعت 7 احتمالاً وصل بشه. من نمیدونم این منطقه مسکونی صنعتی نیست، شهرکای صنعتی چه مصیبتی دارن؟ مگه میشه آخه برق منطقه مسکونی رو بخوان قطع کنن؟ اون از وضعیت آبمون، آب آشامیدنی که دارن جیره بندی میکنن، اینم از وضعیت برق. به خدا قسم این مملکت اگه صاحب نداشت، هیچ کس اون بالا نمیشه، وضعیتش باز اینجوری داغون نمیشد. وضعیتش باز اینقدر داغون نمیشد. ممنون از شبکه خوبتون. بله، اما گزارش‌های زیادی هم دریافت کردیم از گزارشگرهایی که گلایه دارن از گرانی و بعد از اتمام تعطیلات نوروزی هم همونطوری که در خبرها دیدیم افزایش قیمت‌ها به ویژه در مواد خوراکی چشمگیر بوده. بریم تعدادی از این گزارش‌ها رو هم با هم ببینیم. کاوه‌ای پیدا نخواهد شد امید، کاش سکندری پیدا شود. درود به شبکه خوب من و تو و بینندگان عزیز. امروز هم 18 فروردین 2584 شاهنشاهی شیراز. 4 قلم جنس خریدم، شده تقریبا 900,000 تومان. وقتی که جمهوری اسلامی برای من کاوه‌ای نباشه، باید امید داشته باشیم به کی؟ به یکی مثل اسرائیل و به کی؟ آمریکا. ضمناً امسال سال آخرتونه. گزارشگر درود. سیب زمینی 50 60 70
از آمریکا نمیاد و از ایران تولید میشه. میان به خاطر که ارز جور کنن، هر چیزی میاد دم دستشون رو صادر میکنن که بتونن بانک مرکزی رو از ارز پر کنن، ارز کم نیارن. بعد خودشون داخل به کمبود مواجه میشن، میرن همونی که صادر کردن رو دوباره میخرن و برمیدارن میان. یعنی ببین چقدر اینا بی‌کفایت، بی‌ثبات، بی‌لیاقت اومده رو کار که چجوری دارن اداره میکنن یک کشوری رو. کلاه غیرتتون رو بالا بذارین آقای پزشکیان. خامنه ای، جمهوری اسلامی، 130,000 تومان این چند تا سیب زمین، یعنی من بازنشسته با 13 میلیون حقوق 130,000 تومان فقط این چند تا سیب زمین. اینا میگن شاه ظلم کرد، جنایت کرد. شاه به جز خوبی چیزی برای ایران نداشت، مردم نفهمیدن چی کار بکنن. یکی از این دوستان گفتش که وقتی جمهوری اسلامی برای من کاوه نیست، من دنبال کاوه در اسرائیل و آمریکا میگردم. نه رفیق، اینطوری نیست. واقعیتش اینه که کاوه ما خود ماییم. نباید این کاوه رو در آمریکا یا اسرائیل جستجو کنیم. اونها پی منافع ملت خودشون هستن و خیلی برای منافع من و تو ایرانی تره هم خورد نمی کنن. اگه قرار اتفاقی بیفته، اگه قرار کاوه‌ای پیدا بشه که وضعیت تغییر کنه، اون کاوه باید در دل خود وطن و از میون مردمان وطن باشه. بله. در شرایطی که گرونی‌ها به شدت داره مردم رو اذیت میکنه، خب اون یه عده‌ای هم به دست فروشی رو این که من گفتم داخل وطن، من اینم اصلاح بکنم و داخل وطن منظور که یک فرد ایرانی است، یکی از جنس خودمون، نه یکی از جنس کشورهای خارجی. الان وقت اتحاد، با اتحاد خودمون، با پشت سر رهبر ملیمون وایسادن، میتونیم قشنگ شرایط رو عوض کنیم. ما کاوه رو داریم، فقط نیاز داریم که دستامون به دست همدیگه قفل بشه و متحد بشیم. دنبال کاوه تو غرب نگردیم. بله، در شرایطی که مردم از گرونی‌ها شکایت دارن و مرتب دارن میگن که این قیمت‌ها داره ما رو جون به سر میکنه و کمر ما رو شکسته، گروهی به دست فروشی طبیعتاً روی آوردن، اما شهرداری همونها رو هم آزاد نمیگذاره و مرتب آزار و اذیتشون میکنه. با هم ببینیم. شهرداری اومده با مردم اینجوری رفتار میکنه. این خانمو زدن انداختن، حالش بد شده، از ماشین پرت شد پایین، اومد جنساشو در بیاره از تو ماشین برد، اینم پشت ماشین زدن. آره، لباساشو جمع کرد، بعد خانمه که داشت از ماشین لباساشو در می آورد انداختنش از ماشین و رفتن، حالش بد شده. 18 فروردین 1404 تو این گرونی مردم با این بدبختی دارن زندگی میکنن. اینم رفتار شهرداری. آدم ها بستادن رفتن. اینجا چهارراه نظام آباد تهرانه. فیلم میگیری؟ کجا با میخوام با زبون خوش با اینا حرف بزنی. بله، اما بریم سراغ شمال ایران، گیلان، تالاب انزلی که یکی از گزارشگرهای ما برای ما ویدیویی فرستاده و در اون نشون داده که وضعیت یکی از پل‌هایی که روی تالاب انزلی هست تا چه میزان خطرناکه. ببینید دقیقاً این پایه پلا کاملا از بین رفته است، یعنی هر آن احتمال داره بیفته، کلا بیفته، تم راه رو میبنده، تمام مشکلات زیادتر میشه. فقط نگاه کنید این سوراخ‌های پل رو ببینید برادرها، آقایون، ببینید کل این پایا داغونه، میزنن پایه به بزرگی تکون بخوره. این عظمت اگه بخواد کلی فقط توناژ رو همین سنگاست،
یا باید اینو ترمیم کنن. نگاه کنید دقیقاً همه داریم میریزیم. میبینید شما فقط نگاه کنید آقا یه ذره اینو نش بدید. دقیقاً اون پای آخری که نصف شده این کلا یعنی اینقدر دیگه زنگ زدگیش زیاده تو جونش تو متنش نشسته. خواهشاً اینو نش بدید تا این پل نیافتاده. این بیفته تمام راه‌ها مسدود میشه. حالا فدای سرت این قایقرانا این سیل میاد تمام استانگیلان فرا میگیره. بعد ما که با اینجا که ادواتی نداریم. حالا همین سنبولایی که ما اینجا کندیم گذاشتیم هنوز 3 ماه بر نداشتن. فقط حرف و وعده وعیده. لطف کنید اینو انتشار بدید حداقل یا اینو تقویه سازی الان که حداقل ماشینی کاری میشه که از روش رفت بتونیم داخل اون میله‌هایی که هستش بتون میله‌گرد بریزیم مقاوم سازی کنیم 2 تا 3 تا پایه وسط بکنیم حالت خرپا بزنیم. دیگه چی بخوام بگم آقا جان من مهندسم شدیم براتون راهکارم دادیم. حداقل این کارو حداقل بکنید نش بدید لطفاً. امیدوارم که واقعا کسی باشه گوش بده. بله دقیقاً شرایط ایمنی در این پل هم مثل خیلی جاهای دیگه از جمله بازار تهران و جاهای دیگه بسیار وخیمه. اما در مازندران هم ساحلخواری همچنان ادامه داره و بخش دیگه ای از ساحل زیبای مازندران رو غیرقانونی تصرف کردن. کانال خوب مناطق. ببینید اینجا خش سر از حومه شهر محمود آباد. اینجا هم هتل شرکت نفته. همونطور که ملاحظه می‌کنین با نیوجرسی و خاکریز یه طوری مانع شده هتل شرکت نفت که حالا به هر نحوی هیچ وسیله نقلیه‌ای یا تراکتوری وارد اون محوطه خصوصی شرکت نفت نشه. ولی اینجا که در حیات این تعدادی بله گویا که ویدیو یک ایرادی داشت و صدا به خوبی شنیده نمیشد. اما بریم سراغ یکی از شهروند تحلیلگرهامون که به موضوع امروز یعنی موضوع ترامپ پرداخته و مذاکرات آمریکا و ایران. ببینیم. عراقچی میگه که مذاکره ما با آمریکا در عمان غیر مستقیم خواهد بود. من اینو نمیفهمم یعنی چی؟ یعنی شما میرین میشینین جلو آمریکایی‌ها پشتتون رو میکنین بهشون خم میشید چیکار میکنین؟ یعنی در عمان غیر مستقیم. ببین وقتی شما جواب نامه یه نفر رو بدی یه نفر نامه فرسته جوابشو میده این میشه مذاکره. حالا شما بشینی با یه نفر صحبت بکنی این میشه مذاکره. یعنی شما هر جور حساب بکنی این مذاکره است. من اصلا نمیفهمم شما هر کدومتون هر یه روز فوش میذارید بعد خودتون میرید مذاکره میکنید. تازه اونم ترامپ میگه بعد شما مجبورید بگید که همچین چیزی صحت داره. آقا دیگه این هارت و پورتتون چیه آخه این وسط؟ نمیدونم آخه پایگاه نمیدونم دیوگو گارسیا رو میزنیم. داداش شما نمیتونی پایگاه حسن ماسبند توی کرانه باختری رو بزنی آخه عزیز من. شما اگه بزن بودی که الان عملیات صبر ایوبتون هنوز که رفتی بزنی. آخرین باری که مانور انجام دادی 4 تا قایق پدالی برای چی آوردی؟ 4 تا هم لنج ماهیگیری حسن شیره‌ای رو برای چی آوردی؟ با هم رفتن نمیدونم. اونم فرمانده نیروی دریاییتون غرق شد. یعنی فکر کن طرف فرمانده نیروی دریایی باشه بعد شنا بلد نباشه. خب بابا آقای عظما حداقل این درجه ها رو که با توف میچسبونی روشونه اینا نگاه بکن ببین کدومشون شنا بلده. حداقل اونی که شنا بلده بچسبونیم دریایی رو. یکی بزن مثلا چه میدونم مایه تمسخر و مضحکه دنیا هستین. هارت و پورتتون اما ادامه داره برای مردم ایران. چی فرض کردید دنیا رو برای شبکه من و تو؟ بله تحلیل گرای شبکه من و تو اغلب ویدیوهای بسیار زیبایی میفرستن و ما بسیار لذت میبریم از گفته های اونها و ویدیوهایی که برای ما ارسال میکنن. بله تموم شد. بله گزارش های شما دیگه در اینجا تموم شد. خیلی سپاسگزاریم از شما که تا اینجا با میز خبر همراه بودید. گزارش هایی که برای ما میفرستین حتما درش قید بکنین که برای گزارشگر من تو میفرستم و تاریخ و مکان روز فیلمبرداری رو هم در گزارشتون بگین که کامل مشخص باشه از کدام منطقه برای ما فیلم فرستادین و گزارش فرستادین. حتی المقدورم دوربین رو به صورت افقی بگیرین. خیلی باز از شما سپاسگزاریم. استراحت کوتاهی میکنیم برمیگردیم. دوستان ما در سوی دیگر استودیو همراه شما خواهم بود.
رسیدن فرودگاه. مسافرین محترم پرواز QR 521 اومان به مقصد نیویورک لطفاً به گیت B12 مراجعه فرمایید. با تشکر. شما وقتتون رو میدید به ما. هر وقت حاضر شدیم. امیدوارم که مملکت به آزادی و پیشرفت برسه و از همه مهمتر یک پارچه بمونه. این زحمت و دلسوزی همه رو لازم داره. فرهنگ ما خراب است، باید دیگرو بشه. خیلی خوشحالیم که همراه شما هستیم. علی همدانی و آرزوی نازنین در کنار من هستن. چرا خمیازه کشیدی؟ نمیدونم بهاره آره. چرا گفتین خمیازه؟ اسمش هم میگین من واگیر داره. من نگاه کن. عجب خداییه. ولی شکوفه ها رو که آدم میبینه در طول بهار اومد، رانندگی هم زیاد میکنیم فقط به عشق این شکوفه ها و این سرسبزی و اینا، چون واقعا لندن زیباست تو بهار. اگه که آسمونش البته یاری کنه و فقط قیافش قشنگه. میری توش اصلا یه جوری میشی بابت هوا. آدم نمیدونه صبح گرمه، یخ میزنی، ولی میاد. در هر صورت حس خوبیه. بهار همین که زمستون تمام شد و داره هوا یکم بهتر میشه، خیلی حس خوبیه. تمام چند تا میگم یه رو 20 دقیقه اول خبر در ارتباط با اتفاقات ایران و داستان افشاگری که ترامپ دیروز کرد بود. دیروز ما همه با همدیگه توی برنامه بودیم و داشتیم سخنرانی شاهزاده رو در واقع پرسش و پاسخ شاهزاده در رویداد حمایت حداکثری رو میدیدیم. حس خیلی خوبی داشتیم، حس بالایی داشتیم. البته حس من بود کاملا. وقتی اومدم رفتم اون طرف دیدم همه دارن این طرف اون طرف میدونن چی شده، چه اتفاقی افتاده. و ترامپ داشت صحبت میکرد با نتانیاهو توی اوال آفیس و خب یه اتفاق خیلی عجیبی بود. گفت صحبت از توافق، حالا توافق که نه ولی به هر حال میخوان بشینن صحبت بکنن در میز مذاکره. اصلا انگاری با پتک کوبیدن تو سر من. هر چی حس خوب داشتیم به خاطر اینکه خب نه اینکه بخوای بگی ماها باید چشم داشته باشیم به کشورهای دیگه و کسایی که بخوان کمک بکنن به روند آزادسازی ایران، ولی در هر صورت همین که قدرت نداشته باشه جمهوری اسلامی، من هیچ وقت خودم نمیره. با بایدن توافق کردن 7 ماه بعد یا 8 ماه بعد داستان حماس اتفاق افتاد و حمله که به اسرائیل کرد و خب الانم که تقریبا هفته پیش بود حماس گفتش 500 میلیون دلار باید بدین به ما، یعنی درخواست کمک 500 میلیون دلاری از ایران کرده. خب اگه تحریما برداشته بشه، پولای بلوکی اگه آزاد بشه، معلومه نیست با اون پول چه اتفاقی میخواد بیفته و چه کار میشه کرد. باهاشون تو جیب مردم که نمیره. برای همین میگم اون پتکه، منظورم اینه که حس خوبی که داشتیم از حرفایی که شاهزاده داشت میزد از حمایت حداکثری و داستان اینترنت و فلان و اینا، اصلا انگاری که همه چی پاک شد یهو. خب ببین من فکر می‌کنم از اولم اگه یادت باشه همیشه ما بین خودمونم اینو همیشه میگفتیم که ترامپ حتی اگه بیاد بگه من فردا میرم ایران رو میخوام آزاد کنم، ما نباید نه رو حرفش حساب بکنیم نه خوشحال بشیم از حرفاش. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه همونطور که الان علی هم توی صحبتاش داشت میگفت، هیچ کشوری دلش به حال من ایرانی که نسوخته. در نهایت منافع کشور خودشون رو در نظر میگیرن و اگه یه جا منافع کشورش با من ایرانی همسو باشه به ما هم کمک میکنه، اگه نباشه حاضر منو بذاره زیر فرش بره. ولی الان فکر کنید اتفاقی که افتاده برای اون روند
برای مبارزه ملت ایران با جمهوری اسلامی خوبه یا بد؟ بستگی به این داره که نتیجه مذاکرات فکر می‌کنم خب بیا چی بشه. فکر کن تعامل بکنم با هم. خب تعامل بکنن مسلما قدرت جمهوری اسلامی بیشتر میشه و قدرتش اگه بیشتر بشه، اگه مثلا منابع مالی در اختیارش قرار بگیره، اگه فشار روش نباشه و اگه قدرت یک مقداری بگیره، شاید این به ضرر مردمی که دلشون تغییر میخواد تموم بشه. اما خب یک سمت دیگرش هم که میشه نگاه کرد اینه که هویت جمهوری اسلامی بر پایه مذاکره نکردن و دشمنی با آمریکا نهاده شده. خب و اگه الان بیاد مذاکره بکنه، حداقل اون طرفدارایی که خودش که نگهش داشتن رو از دست شاید بده. که البته بذار من یه جمله دیگر هم بگم. یه هشتگ هست به اسم ارزشی مغز ندارد. خب و واقعا این درسته. حتی اگه بره با همدیگه تو بغل همدیگه هم بیفتن، با هم دست بدم، بازم من فکر می‌کنم ارزشیه یه دلیلی پیدا میکنه که خودشو قانع بکنه که نه حتما رهبرمون یه چیزی. علی تو داری سوختتو الان آماده میکنی واسه پرتاب. من بگم که بعد شما اوج بگیری و به مرحله پرتاب برسی. نسبت به حرفت من یه حس کاملا مخالفی دارم، به خاطر اینکه من فکر می‌کنم که جمهوری اسلامی الان خودش رو در جایگاهی قرار داده، به جایی رسیده که حتی توافق هم انجام بشه باز هم اون چیزی که خودش میخواد نخواهد شد. انقدر که فساد زیاده، انقدر که مردم به جایی رسیدن که ناکارآمدی این دولت و این حکومت رو با تمام وجود دارن حس میکنن، حتی اگر توافقی هم اتفاق بیفته من بعید میدونم که خیلی قدرت اجازه میفرمایید خواهش میکنم. نه یه بارم بذار ما فقط حرف بزنیم تو این شوخی کردم. برو علی. ببین من فکر میکنم که من تمام نشده بودم ولی بفرمایید. ببین من فکر میکنم که باز میگن ساب کانشس به انگلیسی یا ناخودآگاه، باز ما داریم این اعتبار در واقع موقعیت رو، آنچه که داره در ایران اتفاق میفته، زجر و شکنجه‌ای که مردم دارن میبینن و تلاششون در تمام طول این روزهای اولی که بعد از انقلاب کمتر بود این تلاش، حالا به حد اکثر به اوج رسیده برای مخالفت با این حکومت، برای سقوط رژیم اسلامی، داریم نادیده میگیریم. من اعتقاد دارم اولا یادمون باشه اگر میلیاردها دلار هم به جمهوری اسلامی پول بدن، این افتضاحی که امروز ما در ایران باهاش روبرو هستیم، با اون میلیاردها دلار تابستون امسال ما آب نخواهیم داشت. با اون میلیاردها دلار تابستون امسال ما برق نخواهیم داشت. با اون میلیاردها دلار همونطور که امروز وزیر صنعت گفته و دیروز نماینده زابل در مجلس حکومت اسلامی گفته، اینترنت قطع خواهد شد. با همه اگه میلیاردها دلار بدن، اگه ترامپ همین فردا با ایرفورس وان بره تو فرودگاه خمینی بشینه، اصلا زانو بزنه خامنه‌ای جلوش، این باعث نمیشه که قیمت سیب زمینی در ایران ارزون بشه. این باعث نمیشه قیمت گوشت در ایران فردا ارزون نه بشه. تنها فردا، در طول 6-7 ماه آینده رو بیا نگاه بکنیم. طول این مدت که این رژیم انقدر این سازوکاری مکانیزم فاسد است که کمکی نمیکنه که ما دیدیم نتیجه برجام رو. میخوام نتیجه دیگه بگیرم. من فکر میکنم حسی که مردم دارن اتفاقا قبلا اگر این مذاکرات اتفاق میافتاد، مثلا زمان کلینتون، مثلا وقتی که مذاکرات سعدآباد انجام شد زمان این خاتمی و حتی دوره برجام، یه جور ناامیدی شاید میومد سراغ مخالفان، کسانی که طرفدار سقوط حکومت اسلامی بودن. الان اون ناامیدی خشمه و تفاوتش اینه که ناامیدی منفعلت میکنه، خشم تو رو فعال میکنه. من اتفاقا وقتی که داشتم نگاه میکردم میدیدم یک خشم عجیبی هست که مردم رو ممکنه هر لحظه، به خاطر اینکه این خشم که اتفاقی که داره میفته آیا باعث یک تعامل میشه، آیا رژیم جمهوری اسلامی رو بیمه میکنه، آیا ما قرار هست باز هم تمام تجربه 46 سال گذشته، یک بهترین روز 46 سال گذشته کی بوده؟ بیاین فکر بکنین هممون با هم بهترین روز 46 سال گذشته چطوری بوده؟ شرایطش رو به یاد بیارین و فکر بکنید که اون شرایط در 46 سال گذشته، اون بهترین روز در 46 سال گذشته، نتیجه این مذاکره ترامپ با اینا باشه، هر جون تعامل. آیا ما اونو میخوایم یا یه ایرانی رو میخوایم که براش کشته دادیم؟ چیز جالب میونه حرفت بگم. یه لحظه من حرفم تموم بشه. این بسیار مهمه که یادمون باشه اون ناامیدی که قبلا مردم داشتن به خشم تبدیل شده و مردم به خوبی میدونن و اگر نمیدونن باید بدونن و تجربه بهشون ثابت کرده و ثابت خواهد کرد که هیچ تعاملی اگر امروز صورت بگیره با دنیا،
ماهیت جمهوری اسلامی، اون مکانیزمی که وجود داره، چون تطابق نداره با دنیا. نقل به این میکنم شاهزاده رضا پهلوی رو دیروز حرفی که زدن بسیار جالب بود که در دی ان ای این رژیم تغییر نیست، هم سانسازی با دنیا نیستش. دیرتر صحبت میکنیم در مورد مسئله آموزش. در نتیجه این رژیم قابلیت اینو نداره که با دنیا برابر بشه و ماهیتاً برای دنیا مشکل ایجاد خواهد کرد، با این تفاوت که الان زیر فشاره، کمتر پول داره، در آینده بیشتر پول خواهد داشت. خب در داخل هم این رژیم به خاطر مکانیزم فاسدی که داره نمیتونه اقتصاد رو درست بکنه. نگاه بکنید، میگم بهترین روز 46 سال گذشته رو یادتون بیاد، مقایسهش بکنید با قبل از اینکه اینا بودن. خب در نتیجه بدبختی و بیچارگی و فقر و سرکوب. آیا واقعا فکر کردین اگه اینا برن تعامل بکنن، بچهای دانشجوی ما فردا برن اعتراض بکنن به یک چیزی سرکوب نخواهند شد؟ البته که خواهند شد. در نتیجه مردم این رو میدونن، اگر هم آگاهانه ندونن، ناخودآگاهشون میدونه که هیچ تعاملی به نفعشون نخواهد بود. من اعتقاد دارم ناامیدی که قبلا ناشی از تعامل بود حالا به خشم تبدیل شده. من اعتقاد دارم مردم میتونن این شرایط رو تغییر بدن. شما تصور بکنید در بحبوحه مذاکراتی که قطعاً طول خواهد کشید، اصلا امکان نداره اینا یک شبه به هیچی برسن. ممکنه توافق بکنن برای اینکه مذاکرات رو ادامه بدن. خب ولی در این دوران تصور بکنید که یک اعتراض همگانی در ایران شکل بگیره. تصور بکنید که این اعتراض همگانی قطعاً توسط رژیم اسلامی سرکوب خواهد شد. عمال هر دو طرف، خامنه‌ای و غیر خامنه‌ای نداره، همشون لنگ همن، این رو سرکوب بکنن. و اون وقت آیا این آدم‌ها میتونن برن روبروی مقامات آمریکایی؟ اصلا آیا اون مقام آمریکایی میتونه روبروی اینا میشه؟ آیا اون مذاکرات اصلا ادامه خواهد داشت؟ درسته که 2003 قذافی تمام دار و ندارش رو تقدیم غربی ها کرد، تونی بلر پاشد رفتش به لیبی، سالها با هم تعامل داشتن، آخرش چی شد؟ چیزی به مردم رسید و چون چیزی نرسید اون خشم مردم منجر به اون چیزی شد که اون روز شد. اعتقاد دارم دنیای امروز دنیای سریع‌تریه و چون سرعت دنیا بیشتره 10 و 11 و 12 سال طول نخواهد کشید. من اعتقاد دارم حتی اگر ترامپ، خامنه‌ای با هواپیمای ایرانر فردا بره کاخ سفید در اووال آفیس بشینه کنار ترامپ، هیچ تفاوتی در مبارزه ملت ایران با حکومت اسلامی نخواهد. ولی فکر میکنم دوباره برگردیم به همون چیزی که اول بحث گفتم، باز هم اتفاقات این شکلی، حالا نتیجه این نشست و این گفتگوشون هر چیزی که بشه، باز هم به ما یادآوری میکنه که فقط باید روی خودمون حساب بکنیم و چشممون به اینکه یه نفر قراره یه کشور خارجی بیاد ما رو نجات بده یا حتی کمکمون بکنه که نجات پیدا بکنیم و از سرمون بندازیم بیرون، اینطوری ناامید هم نمیشیم. و بعد مثال واضح داریم، میدونم وقتمون تموم شده. 1907 شب سال نو 1978 پادشاه فقید ایران در اوج قدرت بود. جیمی کارتر و همسرش میرن به ایران، گیلاس شامپاین بلند میکنن و به افتخار شاه ایران. ولی به یک جایی رسید که منافع دولت آمریکا دیگه حمایت یا اون شامپاین بلند کردن با پادشاه فقید ایران رو بر نمیتابید. چه کار کردن؟ الان هم همین، از اون که دیگه این جمهوری اسلامی با آمریکا نزدیکتر نخواهد شد. دقیقاً صحبت از این هستش که میخوام برگردم به حرف تو، چون به نکته اشاره کردی که من همیشه بهش فکر میکنم. وقتی که میگیم ماها مردم خودمون رو داریم و فقط باید به خودمون اتکا بکنیم، باید موافقم. اما در زمانی که بشه به کمک‌های خارج از کشور هم اتکا کرد، در حدی که فقط نه اینکه باشن برای اینکه پیش ببرن و اصلا همه کار خودشون بکنن، ولی حضورشون و بودنشون در کنار مردم، قوت قلبی که به مردم میدن خودش خیلی مهمه. من پوینتم اینه که میگم اگه کسی کاری برای ما انجام داد دمش گرم، ولی ما وقتی که انتظارمون رو بذاریم روی خودمون، انتظاری از کسی نداشته باشیم، بعدا ناامیدم نمیشیم. مثلا الان کسایی که اینقدر خوشحال بودن که ترامپ میاد، الان وای الان این آخوندا رو فلان میکنه، خب الان همشون ناراحت و غمگینن. الان چرا؟ به خاطر اتفاقی نیفتاده. همین اسم مذاکره که اومد، من خیلی‌ها رو میشناسم که الان عزا گرفتن، ایوا پس این ترامپ چیکار کرد؟ اونا چی میدونن؟ اگه روی ترامپ کسی مثلا چی نداشت، انتظاری ازش نداشت، الان ناامید نمیشد. به هر حال من فکر می‌کنم بوزی جون بهار نخواستیم، بوزی جون کن بزو. ما خودمون بلدیم برفا رو پارو بکنیم و خونمون رو از این رو به اون رو بکنیم. به هیچ کشور نیاز نداریم. دنیا میدونه مردم ایران چی میخوان و
مذاکره بکنن، تعامل بکنن. دقیقاً تا شنبه باید صبر بکنیم. ما هم تا اونجایی که بتونیم پوشش خواهیم داد اتفاقاتی که روز شنبه خواهد افتاد رو، و حتما برنامه‌های ما رو چه در یوتیوب من و تو و چه در به صورت زنده از طریق ماهواره دوستانی که در ایران هستن میتونن دنبال بکنن. اما آخرین باری که آرزو با مجا کردیم شنبه بود، در ارتباط با هرمز صحبت کردیم. بله. پس فرستادن خاک قرمز هرمز که متاسفانه در ایام نوروز شاهد پدیده عجیب و غریبی بودیم که خاک هرمز رو به یک باره از رنگ نقره‌ای رنگش تبدیل کردن به یه رنگی که اصلا شناماسه معمولی بودش و کمپینی که الان ادامه پیدا کرده. ببین یه کمپینی راه افتاد که بیاین، البته یه چند تا از فعالان این حوزه اومدن کمپینی رو انداختن و گفتن که بیاین این شناماسه ها رو پس بفرستید. الان محیط زیست هرمزگان اومده درخواست کرده که اگه شما خاکی رو با خودتون بردین به آدرس بندرعباس روبروی ساختمان استانداری هرمزگان اداره کل حفاظت محیط زیست اینا رو پست بکنید و روش بنویسید بازگشت خاک نقره‌ای به جزیره هرمز. که خب ما اگه یادتون باشه مهمان داشتیم و مهمانمون توضیح دادن که معلوم نیست چقدر این کمپین یا این حرکت میتونه خاک نقره‌ای رو برگردونه به این جزیره، اما خب حرکت مثبتی هستش. چرا؟ چون که میتونه اول که در راستای فرهنگ سازی خیلی قدم بزرگی برداره و حداقل اگه سال دیگه مردم ایران هر جایی که رفتن، هر جایی که مسافرت رفتن، دیگه چیزی از اونجا با خودشون نبرن. ولی خب یه سری صحبت ها هم هست دیگه، میگن مثلا من داشتم کامنت های همین پستا رو میخوندم، خیلیا گفته بودن که مشکل اصلا هرمزگان همین اداره محیط زیستشه. یا مهمانمون اون روز میخواستن که اشاره بکنن به این که خب این همه وقتی تبلیغات میکنن که پاشین بیاین اینجا توریستیه، پاشین بیاین مثلا اینجا تعطیلاتتون رو بگذرونید، ولی وقتی که اونجا مناسب سازی نشده واسه اینکه به اندازه کافی بتونه توریست توی خودش جا بده، مشکلات این شکلی به وجود میاد دیگه. مثلا اشاره کردن که وقت داریم هنوز دارم توضیح بله تایید می‌کنم حرفتون. مثلا اشاره کردن به این که وقتی که قراره مثلا 1 میلیون مسافر امسال رفته بودن جنوب کشور و وقتی که مثلا اداره محیط زیست یا اداره هایی که مربوط به این کار هستن باید در نظر بگیرن آیا به اندازه کافی، اداره گردشگری منظورم بود، وقتی که این همه توریست قراره که اونجا حاضر بشن آیا به اندازه کافی فعالیت تفریحی برای اینا وجود داره که انجام بدن توی اون چند روز، یا اینکه نه و اگر فعالیت‌های مناسب برای اینا در نظر گرفته نشده باشه، انسان هر جای دنیا که باشه به تخریب اون منطقه شروع میکنه میپره. رفتین هرمز؟ نه متاسفانه، واقعا متاسفانه. من فکر میکنم که رفتم ولی خیلی سنم کم بوده و هیچ چی توش نیست. حساب نمیشه. یعنی اصلا من موقعی که رفتم میرفتم برای کمپینگ و بسیار جزیره بکری است. هنوزم امکانات گردشگری به اون صورت نداره. و یه نکته جالبی میدونم وقتمون کمه، در بعضی از جاهای دنیا، در بسیاری از نقاط دنیا وقتی یک پدیده نابی وجود داره، گردشگرا باید احترام بذارن، جریمه میشن. تو آلبانی کنار دریای مدیترانه یک جوری سنگای حالا چیز خاصی هم نبود به این زیبایی و اینا، اینجوری بودن مثلا کج بودن. پلیس اومد، من داشتم نگاه میکردم به خدا، برای اینکه خب من عینک میزنم، بخوای بری شنا کنی عینک رو در میاری، من مثلا 2 سانتی متری هم نمیتونم بدونم. پلیس و پلیس کشی اومدن و به زبان آلبانیایی اصلا یه چیزایی گفت که من نفهمیدم. آخر سر وابسته پس به عینکت نمیدونستم، فکر کنم برای قشنگی میزنی. آره حتما. خلاص اینکه میدونی یعنی دقیقاً خیلی جا هستش که ایتالیا مثلا همین صدف‌ها، حالا این فقط هم خاک نیست، میگن صدف‌ها رو هم حتی برگردونن، به خاطر اینکه اون خرچنگای هرمیت فکر کنم اگه اسمشو درست بگم، اینایی که میرن تو این صدف‌ها زندگی میکنن، وقتی یکم بزرگ میشن صدفش رو میندازه میره تو اون یکی زندگی میکنن و وقتی این صدف‌ها رو جمع کنین اینا همه میمیرن.
یه بار دیگه به این نکته باز میرسیم طبق معمول همیشه که حضور قانونی که روی منطق باشه و روی حساب و کتاب باشه فرهنگ دقیقاً شکل میده و اگر همه بدونن از قبل که اون شاید یه جاهایی هم قانونایی گذاشتن یه گوشه یه چیزی نوشتن ولی انقدر بهش پرداخته نشده و انقدر بهش اهمیت داده نشده که اون فرهنگ شکل نگرفته. و اصلا وقتی هم که میخواد ببین قانون اعمال کننده قانون هم نیاز داره. اولش که یه تابلو مثلا اون پشت و پس علا بزنن که کسی گوش نمیده که درسته، ولی بودجهشون فقط برای کیاس ببینن کی روسریشو برداشته. داشتیم تو خبر همین الان داشتیم. درست متشکرم. بله این بیچاره یه ساعت گرفت دستش مواظب من تو زیاد حرف نزن. سرت میارم مطمئن. کاری که گفتم برای حسن ختام موضوع بود ولی شما دوباره اوج گرفتی. اشکال اصلا نداره. وقتش از مهمون خودت کم میشه که الان میخوای نه تهیه کننده تو جیبش همیشه 4-5 دقیقه اضافه میذاره واسه نه من مطمئنم نه این تخته میاره خرج کرده میگه یه تهیه سردبیر برنامه میگه خرج کرده یه تخته میاره میذاره اینجا خوبها بعدها میذاره ضبط اینا. خب ادامه بده. حرف تخته شد بریم سراغ مدرسه. بعد از اینکه سالمه که اونجا نشسته بخشش رو اجرا کرد اما شما لطفاً مهمون عزیز معرفی کن که برسیم به مهمون داریم. چه مهمونی؟ مهمون امروزمون خیلی یک دختر جسور و میتونم بگم خاص هستش به خاطر اینکه حالا خیلی‌ها توی ایران به این کاری که این خانم میکنن علاقه دارن ولی خب متاسفانه امکانش وجود نداره براشون و نمیتونن که موتور سواری بکنن و همونطور که داریم تصاویرش رو میبینیم این خانم سنگین سوار هم هستن، موتور معمولی هم نه و توی ترکیه زندگی میکنن و خیلی هم واقعا دمشون گرم. واقعا دمش گرم. حالا میخوایم با خودش بیشتر صحبت بکنیم و بیشتر آشنا بشیم. ایشون آموزش میده حتی این موتور سواری رو به خانمای دیگه، توی مسابقات شرکت کرده که من قبل اینکه با خودش همراه بشیم بریم یه ویدیو ازش ببینیم برگردیم بریم سراغه. ببینیم. Bazen düşündüm hepsi hakkım kalmadı başımız batmış bela Rap kone rap kene her şey muhakkayım Vakti pavede tetikmişim dayı Yeri doğru ve bu yola durdu Hazır kon telkene rap inme gala Sütüyle vazimi geldi ki kuçe koşuşum Arı divar ben yadegari neveş Tuye dest kame budu tuye dest kalem Kame vası marufi و kalem vası eş درود بر تو. سلام، خوبی؟ شیرین عزیز صدای منو داری؟ بینندگان عزیز من تو خوشحالم که در خدمتتون هستم. خوشحالیم که تو ولی اینجا من صداتون رو ندارم. الان صدای من رو داری؟ صداتون خیلی تو هر چقدر بری جلو و عقب صدای نمیاد. فکر کنم یا سمت خودشه یا سمت داریم از اون طرف صدای مهمون عزیزمون صدای ما رو نمیشنون. شاید تا درست کنن. هنوزم مشکل داری؟ نه. موتور سواری جزو تو موتور سواری بلدی؟ نه ولی باورت میشه داشتم به آرزو میگفتم 5-6 ماه بد جوری تو فکرمه. الان مامانم تکست میزنه میگه غلط کردی. ببین منم همیشه میگفتم اگه یه روز برم خارج زندگی بکنم فکر کنم مهمونمون اومدن. برگشتید؟ یادت نره چی می‌خواستی بگی؟ جمله‌ت تموم می‌کردی. سلام دوباره. سلام دوباره. الان صدای منو میشنوی؟ میشنوم صداتون رو. خوب هستید؟ خیلی خوش اومدی به برنامه ما. سریع میرم سراغ سوالاتمون به خاطر اینکه به اندازه کافی وقتمون و این وسطا. خلاصه میخواستم ازت بپرسم که چی شد اصلا به موتور سواری علاقه پیدا کردی و فکر کردی که این کار رو باید شروع بکنی و انجام بدی برای زندگیت؟ خب علاقه من به موتور سواری از همون بچگیم شروع میشه. حتی یه دونه عکس دارم، فکر کنم 2 یا 3 سالمه روی موتور بابام نشستم. ولی خب به خاطر شرایط ایران همونطور که میدونید برای خانوم ها مقدور نیست که موتور سواری کنن توی ایران. حتی ممنوعه، گواهی نامه نمیدن به خانوم ها توی ایران. برای همین من وقتی ایران داشتم زندگی میکردم کلا این آرزو رو داشتم به گور میبردم. ولی وقتی برگشتم اومدم ترکیه گفتم که میتونم شروع کنم، الان دیگه میتونم آرزومو عملی کنم، میتونم موتور سواری شروع کنم. و اینجوری بود که توی سن تقریبا 28 سالگی آرزوی بچگیمو تونستم عملی کنم. شیرین حرفه‌ای داری این کارو انجام میدی یا اینکه فقط تفریحی داستان؟
متاسفانه نمیتونم به صورت حرفه‌ای انجام بدم، چون که هم از بچگی شروع نکردم. خیلی کسایی که بهتر از من میتونن موتور سواری کنن، مسابقه بدن و از بچگی شروع کردن هستن، یعنی به من نمیرسه دیگه. ولی خب آرزوم این بود که برم توی پیست. تقریبا 2 بار توی پیست مسابقه دادم، مقام نگرفتم ولی خیلی کیف داد. و اینکه تقریبا 3-4 بار مسابقه درگ رفتم. برای کسانی که نمیدونن، مسابقه درگ یه مسابقه است که توی 400 متر هر کس زودتر به خط پایان برسه برنده میشه. اون فیلمایی هم که اول دیدین مسابقه درگ بود. بعد گفتی که توی پیست میری و بعضی وقتا شرکت میکنی. میخوام بدونم واکنش کسایی که میبیننت داری به عنوان خانم این ورزش رو انجام میدی چیه؟ تو ترکیه فکر کنم هیچی نه؟ حالا نه دیگه. خب من اینجا هم کم میبینم که خانم‌ها باشن. البته توی پیست خب خیلی خانم‌ها هستن که توی پیست مسابقه میدن. توی پیست اونقدی واکنش نمیدن، ولی خب توی خیابون، چون یه شهری دارم زندگی میکنم که یکم اینجا عجیبه برای یه خانم که موتور سواری کنه. تقریبا یعنی فقط منم که دارم موتور سنگی میرونم توی این شهر. برای همین یکم عکس العمل مردم بامزه است. وقتی بیرون میبینم موتور سواری میکنم یکم چیزن، تعجب میکنن، خوشحال میشن، میخوان مسابقه بدن. ازت بپرسم، بریم برگردیم ایران ها و من مطمئنم تو در ایران موتور سوار شدی، یعنی امکان نداره که یواشکی موتور سوار نشده باشی. اون تجربه رو یادت میاد؟ اون اولین باری که این کارو کردی و بعد واکنش دور و بریات چی بود برسم به جامعه؟ خب سوال خوبیه. من توی ایران هیچ وقت موتور سواری نکردم. من فقط به عنوان مسافر پشت سوار شدم. ای بابا. یعنی مثلا موتور دایی، موتور دوستام. حتی یه بارم نشد که مثلا دزدکی بری موتور کش بری مثلا دور حیاط خونه بگردی؟ نه اصلا این به ذهنم نرسید که من میتونم یه روزی خودم موتور سوار بشم، به خاطر اینکه توی ذهنم این بود که من یه دخترم، من هیچ وقت سواری ندارم. قبول نیست. آره چقدر جالب. حالا من میدونم که مدرک آموزش موتور سواری رو هم داری. آیا مثلا آموزش رو شروع کردی یا در آینده توی برنامه‌ت این کار رو انجام بدی؟ خیلی دوست دارم که یه روزی برام این شانس باشه که بتونم به همه آموزش بدم. اتفاقا میخوام به هموطنام، اتفاقا هموطنای دخترم بیشتر بتونم آموزش بدم، بتونم این عشقی رو که دارم به انسانای بیشتری انتقال بدم. خیلی دوست دارم. فعلا شرایطش نیست ولی در آینده توی برنامه‌ام هست. با بچه‌ها ببخشید هر ستام اینقدر سوال اینقدر جالبه. این سوالی که من ازت دارم اینه که با بچه‌ها در ایران در تماسی؟ برای این روزا ما می‌بینیم که من چندین عکس و ویدیو دیدم که دخترها موتور سواری میکنن، سوار میشن. باهاشون در تماس هستی؟ به خاطر اینکه خب به هر حال تو در شبکه‌های اجتماعی فعالی، سراغت میان؟ آره اتفاقا برای منم خیلی جالب بود. وقتی من تو ایران بودم این همه دختر موتور سوار نبود، ولی الان توی سوشال میدیا خیلی میبینم که دختران به موتور سواری علاقه پیدا کردن. حتی با وجود اینکه ممنوعه، اونا هم موتور سواری شروع کردن، ولی متاسفانه اگه پلیس ببینه موتورشون رو میگیره. و امیدوارم که یه روز دخترای سرزمینم بتونن راحت موتور سواری کنم. دقیقاً امیدواریم واقعا. حالا من دیدم، داشتم توی پیجت میگشتم، دیدم که خودت هم یه استوری گذاشته بودی و از مردم خواسته بودی که چون داری میای اینجا با ما مصاحبه کنی، اگه سوالی دارن ازت بپرسن. این سوالا چیا بود ازت پرسیده بودن؟ فکر می‌کنم سوال جذابی. خب چیزی که شنیدم ازت میپرسیدن. آره خب سوال خیلی هم بود که تا حالا تصادف کردی؟ مگه میشه موتور سوار تصادف نکنه؟ خیلی تصادف کردم. یعنی اوایل که شروع کرده بودم تصادف شدید نه، ولی خیلی افتادم، خیلی رفتم تو در و دیوار تا یاد گرفتم. و یه بارم تصادف خیلی شدید کردم، اونم توی یکی از مسابقات درگ بود که به خاطر مشکلات فنی موتور اومد روی یه چرخ و کلاً برگشت. و من خب لباس مناسب موتور سواری تنم بود خوشبختانه، فقط یکی از انگشتام شکست. ای بابا. و اتفاق بعدی برام نیفتاد، ولی بازم چون که عشق موتور دارم هنوز ادامه میدم. هیچ وقت من دست نمیکشم از این عشق. چی سوال با حالا رو نگفتی یا؟ جان. به تصادف فقط اشاره کردی، دیگه چه سوالایی ازت پرسیدن؟ چون مگه میشه یکی استوری بذاره بعد موتور سوارم باشه، خانومم باشه، بعد بخواد ازش سوال بپرسن؟ سوال از این هیجان انگیزتر نبود؟
سوالای دیگه. خب یکی دیگه این بود که آخرین سرعت که رفتی چی بوده؟ خب بالاترین سرعت که من تا حالا با موتور رفتم تقریبا 310 کیلومتر بر ساعت بوده. 310. بعد تازه مسابقه هم رفتی مقام نیاوردی. خانم سردبی تو گوش من گفت هممون اینجوری شدیم. توی اون مسابقات پیست آره توی اون مسابقات پیست بیشتر این که توی دور زدن توی پیچ چقدر میتونی خوب باشی، زیاد نمیتونی تون بری توی اون مسابقه ها چون که خیلی پیچ داره. و اینکه چه حسی داری وقتی که اون سرعت رو میری، اینم خیلی ازم پرسیده شد. توی اون سرعت یعنی وقتی شما رانندگی میکنید با ماشین، مثلا یکی یه چیزی میخوره، نمیدونم یکی با یکی حرف میزنه یا میتونه مثلا در این حال دوتا کار رو انجام بده، ولی وقتی توی اون سرعت سوار موتوری فقط تویی و موتور و جاده، هیچی رو نمیبینی، به هیچی فکر نمی کنی، فقط باید تمرکز کنی روی جاده و جایی که داری میری و حس خیلی خوبیه. میتونم بگم حس پرواز. وای واقعا. و خیلی هم فکر میکنم باید ترسناک باشه، میدونی باید یه دل و جرأتی آدم داشته باشه که بتونه با اون سرعت بره. حالا من یه سوال دیگه ازت دارم. فرض کنم الان مثلا من بخوام برم موتور سواری یاد بگیرم، آیا محدودیت قد و وزنی چیزی وجود داره؟ واقعی داره میگه ها. قبل برنامه گفت من میخوام شروع کنم. نه من گفتم من هر دفعه میخوام شروع کنم یادم میفته هوای لندن به درد موتور نمیخوره. اون بقیه شدم رفتم. به نظر من محدودیت قد و وزن وجود نداره. من کسی رو دیدم که فکر کنم 45 کیلو بود، داشت موتور 200 کیلو میروند و خودم 163 سانتی مترم و روی نوک انگشتام موتور رو، یعنی وقتی نمیرونم، وقتی پام روی زمینه روی نوک انگشتامه. شیرین تصویر چیه؟ خوب شد، چقدر عالی. ادامه بدیم باهات داستانو. ببین به عنوان سوال آخر میخوام ازت بپرسم که شیرین خودش رو در آینده کجا میبینه؟ حالا چه توی موتور سواری، چه توی آموزش موتور سواری؟ خب خیلی دوست دارم که توی آینده بتونم آموزش موتور سواری حتی به عنوان یه شغل انجام بدم. اگه بتونم برگردم ایران، خیلی دوست دارم توی ایران این کار انجام بدم. و اینکه خب مسابقات دیگه هم قراره برم و امیدوارم که یه روز تو مسابقات درک بدونم مقام اول رو بیارم، پرچم ایرانی ها رو ببرم بالا. بسیار هم عالی. ممنونیم، برات آرزوی موفقیت میکنیم و امیدواریم که ببینیم اون روزو و پرچم شیر و خورشید رو بالا ببریم. متشکریم ازت، مرسی همراهمون بودی. خیلی ممنون، قربون شما. بعد شما مرسی. خدا متشکر. اما ادامه بدیم برنامه رو. سالیتاک اگر اشتباه نکنم میریم استراحت. منتظر سالیتاک رو ببینیم و بعدش همش داشت میخندید، خودش برنامه رو درست میکرد، حاضر میکرد که بیاد اجرا بکنه. آره همش میخند. عمود خیمه رو من صداشو زیاد شنیدم. خیلی خب بریم ببینیم عمود خیمه داستانش چیه. استراحت کوتاهی بعدش میکنیم برمیگردیم. عمود. حال شما چطوره؟ خوبید؟ من یک کلیپ آماده کردم، اینو بریم همین جوری محض خنده ببینیم بیایم. به طور خلاصه در 2 کلمه به ملت ایران بگم جنگ نخواهد شد و مذاکره نخواهیم کرد. هر کس در هر سطحی، در هر مقامی، در هر جایگاهی، در هر لباسی حرف از مذاکره با آمریکا زد، باید او را بی عقل، بی شرف و یه آدمی که هوش و حواس نداره، فکر نداره خطاب کرد. چنانچه یه وقتی هم بر فرض محال قرار بود دولت جمهوری اسلامی با رژیم آمریکا مذاکره هم بکنه، با این دولت کنونی آمریکا هرگز مذاکره نمی‌کرد. مذاکره نباید کرد. مذاکره کردن عاقلانه نیست، هوشمندانه نیست، شرافتمندانه نیست. با عزت بشینم با عزت حرف میزنیم، ولی تهدید بکنه بعد اون کاری که با اون زلنسکی کرد واقعا آدم شرمش میاد. اصلا یکی مثلا اینجوری با تو برخورد کنه قابل قبول نیست که بیان بگم ما به شما دستور میدیم اینجوری نکنید، اینجوری نکنید، اینجوری نکنید، ما اله میکنیم. مثلا من نمیام با تو، هر غلطی دلت میخواد بکنی برو. با مذاکره با آمریکا هیچ مشکلی حل نمیشه.
دلیل تجربه. ما به هیچ وجه تحت فشار و تهدید با هیچ کسی مذاکره نمی کنیم. این یک اصل کاملا روشنی در سیاست خارجی ما هست و فکر می کنم هر کشور مستقل دیگری هم همین موضوع رو داره. مذاکره با این دولت آمریکا رفع تحریم نخواهد کرد، یعنی تحریم ها رو بر نمی‌داره، گره تحریم ها رو کورتر خواهد کرد. مذاکره با آمریکا عین خریته، هر کی با آمریکا مذاکره کنه. خدا شاهده من بی منظور اینا رو پخش کردم برنامه خالی بود، گفتم یه جوری پرش کنم. برنامه تازه قرار از الان شروع بشه. ترامپ دیشب گفت مذاکره مستقیم با جمهوری اسلامی در جریانه. شنبه هم حضوری ملاقات میکنیم دیگه، همه دیدیم. We're having direct talks with Iran and they've started. It'll go on Saturday. We have a very big meeting and we'll see what can happen. And I think everybody agrees that doing a deal would be preferable to doing the obvious. And the obvious is not something that I want to be involved with, or frankly that Israel wants to be involved with if they can avoid it. So we're going to see if we can avoid it. But it's getting to be very dangerous territory. And hopefully those talks will be successful. And I think it would be in Iran's best interest if they are successful. We hope that's going to happen. الان احتمالاً منتظرید من بگم چی شد علی آقا؟ پس رفتی پای مذاکره که، ولی خب نه، علی آقا و نوچه‌هاش دروغ نگفتن. این ماییم که بی‌دقتی کردیم. اینا 2 ماهه دارن میگن با قلدر بازی مذاکره نمی کنیم و زیر بار حرف زور نمیریم و اینا. اما آیا اشاره کردن که اگه اون حرف زورش خیلی زیاد باشه چی کار میکنن؟ نکردن دیگه. زور که خیلی زیاد باشه علی آقا با همون صلابت حیدری که در جریانش هستید میاد و حرف اول و آخر رو میزنه و میگه چشم، هر چی شما بگید. حاصلش میشه این که اول میگفتم مذاکره اصلا، بعد شد مذاکره حتما، ولی غیر مستقیم، و تهش هم شد چشم. مستقیم میایم دستبوسی، ولی همچنان نظر من به نظر این خانومه نزدیکتره که هر کی مذاکره کنه چیه؟ مذاکره با آمریکا عین خریته، هر کی با آمریکا مذاکره کنه. همینم ما از این ترامپ فهمیدیم، وگرنه اینا تا همین دیروزم میگفتن هیچ مذاکره چه مستقیم چه غیر مستقیم در جریان نیست. البته خب ما که تمام و کمال اعتماد داریم به حرفای آقای عراقچی، همون جوری که راجب داستان ترقوزآباد راستشو میگفت، راجب سقوط بشار اسد راستشو میگفت، درباره مذاکره هم داشت راستشو میگفت، تا اینکه این ترامپ قمارباز دهن‌لق برونگرا گیان زد به همه چی و گفت آقا مذاکره که داریم میکنیم به صورت مستقیم، شنبه میریم مستقیم‌تر و حضوری مذاکره میکنیم. این عباس آقا هم راستشو میگه ها، ولی راستشو دیر میگه، چون بعد از صحبت ترامپ ساعت 2 شب رفتم بیدارش کردم، عباس آقا پاشو برو توی توییتر راستشو بگو. اونم سریع اومد تایید کرد که بله تو عمان روز شنبه با ویتاکوف نماینده ترامپ تو خاورمیانه مذاکره داریم، ولی غیر مستقیم. امروز هم دوباره روش تاکید کرد. مذاکرات همونطوری که اعلام شد و من هم دیشب تا یه توییتی اعلام کردم، روز شنبه برگزار خواهد شد در عمان. مذاکرات غیر مستقیم خواهد بود. ما شیوه دیگه ای رو برای مذاکره نمیپذیریم. من نمیفهمم دیگه غیر مستقیم چیه؟ پارچه میکشم بینتون؟ تو داری میری عمان، اونم میاد عمان، سر یه میز با نماینده کسی که زد قاسم و قسمت کرد مذاکره میکنی. رو تو میخوای بکنی اونور که میگی غیر مستقیمه؟ من اول یه توضیح بدم که مذاکره شکلش مهم نیست، مستقیم یا غیر مستقیم. من توضیح میدم. البته به نظر من اون چه که اهمیت داره مؤثر بودن یا غیر مؤثر بودن مذاکرات هست، جدی بودن یا جدی نبودن طرفین در مذاکرات هست، نیات طرفین در مذاکره هست و اراده برای رسیدن به
یک راه حل. این هست که در مذاکره و در هر گفتگویی ملاک عمل هست. اینکه شکلش چگونه باشه، خب شکل تابع مسائل مختلفی هست. شکل مورد نظر ما مذاکرات غیر مستقیم هست. والا بازم من متوجه نشدم اگر غیر مستقیمه چرا همه دارید شار و کلا میکنید میرید عمان؟ چرا ترامپ میگه که مذاکرات مستقیم شروع شده و شنبه دیدار دارید؟ در هر حال چه مستقیم باشه، چه غیر مستقیم، چه تلفنی، چه نامه‌ای، چه هرچی، هر کی مذاکره کنه مذاکره با آمریکا عین خریته. هر کی با آمریکا مذاکره کنه. بعدم از چی میترسید که هی میگید غیر مستقیم؟ اگه دنبال اینید که صلابت علی آقا خدشه‌دار نشه نگران نباشید. علی آقا پروتر از این حرف هست. اگر نگران اینید که ارزشی‌ها نریزن سرتون که چرا رفتید با قاتل قاسم مذاکره کردید، بازم نگران نباشید. ارزشی‌ها بیشورتر از این حرفان. اگرم نگران اینید که ما معاندات تیکه بارتون نکنیم و اینا، بازم نگران نباشید، چون شما هر غلطی بکنید ما شما رو میزنیم تا روزی که گورتون رو گم کنید از این مملکت برید بیرون. حالا تو این گیرودار و صلابت علی آقا و نرمش دلاورانه و عباس آقای راستگو و ترامپ قمارباز قاسم کش و این جواد ظریف مالکش اومده گفته این که میگن در مذاکرات نقش دارم بیشتر شبیه دروغ 13 است. مردک چندش، تو خلقتت اصلا شبیه دروغ 13 است. یعنی وقتی فرشته ها خبر خلقت تو رو به خدا دادن، خدا اول فکر کرد دروغ 13 است و فرشته ها دارن سر به سرش میذارن. بعد اومد دید که نه، کار از کار گذشته و یه موجود کلاش و مالکشی مثل تو خلق شده. بعدم مگه تو نشدی مشاور رهبری؟ مشاوره دادن تو به رهبری در چه زمینه‌ایه؟ در زمینه تخصیص کالابرگ؟ خب واسه همین مذاکره ها مشاوری دیگه مردک. ولی چه با ظریف چه بی ظریف، هر کی مذاکره کنه مذاکره با آمریکا عین خریته. هر کی با آمریکا مذاکره کنه. بعد حالا از اون ور اون کیهان ابله تیتر زده به حامیان مذاکره کلی بد و بیرا گفته. انگار نه انگار که خود عمود خیمه قنبله ببخشید چراغ سبز نشون داده و دولت کلا این مدت آشمز ایشون بودن. ولی واقعا در این لحظات حساس تاریخی من حال دل زینب سلیمانی رو واقعا خریدارم. زینب دیدی چی شد؟ دیدی عمود خیمه چجوری دست قاتل پدر تروریستو ماچ کرد؟ دیدی همه جا نوشتن سله علا بادم جون، غلط کردم ترامپ جون؟ خلاصه که شنبه اساتید قراره با قاتل بابات بشینن و مجبورن هرچی هم دارن و ندارن بدن بره، وگرنه این ترامپ دهنلق دودمانشون رو به باد میده. به بی‌صبرانه منتظر روز شنبه هستیم. شما هم لطفاً این شماره رو یادداشت بفرمایید، توی گوشیتون سیو بکنید، هم از طریق واتساپ هم از طریق تلگرام میتونید ویدیوهای خودتون رو برای من بفرستید و این هم آیدی تلگرام برنامه است. لطفاً روی ویدیوهاتون صحبت بکنید، زمان و مکان بگید. اگر اولش هم بگین سلام سالومه، من خیلی ازتون ممنون میشم. با ادامه من و تاها برمیگردیم. شما میدونید من چقدر دوستتون دارم و تا آزادی ایران اینجا همه چی در هم خواهد بود. بله خانم سالومه، ما همه اینا رو میدونیم که همه رو دوست داریم، ماها رو هم دوست داری. اینجا هم تا آزادی ایران در همه، همه چی در همه و خیلی در همه. متاسفانه بد جوری در همه و سالومه میگه ای کاش ایران آزاد بشه، من دیگه نگم در همه، چون دیگه در هم نخواهد بود. حالا در کنار این در همیا مسئله آموزشی هم توی ایران متاسفانه از اون درهمای خیلی زیاده. یه آزمونی من میخوام بهش اشاره بکنم به اسم آزمون پیرلز PIRLS. آزمونی که هر 5 سال یه بار تقریبا یه 20 سالی هستش که برگزار میشه توی کشور مختلف برای دانش آموزای کلاس 4 بین 9 تا 10 سال. بعد همونطور که رو تصویرم داریم میبینین
برمیگره به مطالعه پیشرفت سواد خواندن در سطح بین‌المللی توی کشورهای مختلف، به خاطر اینکه خب خیلی گسترده هم هستش، توی کشورهای زیادی برگزار میشه. امسال یعنی این دورش که سال 2021 بوده 57 کشور تو شرکت کرده بودن، اصولا 2 سالی طول میکشه. 2021 تا اواسط 2022 این دورش طول کشیده بوده، البته به صورت آنلاین هم بوده. برای اولین بار خب پیشرفت تکنولوژی نسبت به 5 سال گذشتهش که سال 2016 بوده باعث شده که یه سری از کشورها به صورت آنلاین هم تو شرکت بکنن. به چه صورته؟ یه سری متون ادبی و متون اطلاعاتی به دانش آموزا توی اون سطح کلاسی که کلاس 4 باشه داده میشه و ازشون میخواد که درک مطلب خودشون رو بسنجن، ببینن که میتونن درک بکنن. اون کسی که آیلتس برگزار کرده باشن میدونن که به چه صورت درک مطلب که میخونن و میبینن که درک مطلبشون به چه صورت بوده، نکات مهمش رو آیا تشخیص میدن، آیا تشخیص نمیدن، استعدادشون چیه و چطور میتونن نتیجه گیری بکنن. چیز خیلی جالبیه. من اولین باره تو تمام این سالهایی که دارم توی مدیا کار میکنم اولین باره که در ارتباط با این آزمون ازش امروز میشنیدم و بخاطر اینکه هر 20 سال یه بار اتفاق میفته. نه، هر 5 سال یه باره. تو 20 سال گذشته برگزار میشد، هر 5 سال یک باره و حالا امسال هم اصولا یه سال یا 2 سال طول میکشه که تا جوابهاش رو بدن. سال آینده هم دوره بعدیش قراره که برگزار بشه. چیز جالبیه به خاطر اینکه داده هایی که ازش به دست میارن در اختیار سیاستگزارها و مربیان آموزشی قرار میگیره تا ببینن که سیستم آموزششون کجا مشکل داره، به چه صورت هستش، کجا ضعف دارن و بتونن ازش استفاده بکنن تا سطح آموزشی کشور خودشون رو بالا ببرن. سال گذشته که دوره گذشته که برگزار شد خب قابل مقایسه با هیچ کدوم از سالها توی 20 سال گذشته نبود، چون به همهگیری کرونا خوردیم. خیلی از مدارس و خیلی از کشورها چراغ کلاسشون مدت‌ها خاموش موند و خب خیلی از سطح آموزشی رو تحت تاثیر قرار دادش. اما چرا ما داریم به این موضوع اشاره می‌کنیم؟ به خاطر اینکه متاسفانه کشور ما ایران جزو ضعیف‌ترین دانش آموزان نام گرفتن دانش آموزانش و متاسفانه در حتی بین کشورهای منطقه هم ما ضعیف‌ترین بودیم. امتیازمون 413 بود و در مقایسه با 5 سال قبل‌ترش هم ما خیلی پیشرفت خاصی نکردیم. از سال 2001 که اولین سال برگزاریش بود ما 414 شروع کردیم، یکم رفتیم بالاتر تا سال 2011 سال بعدش بهترینمون 2011 بود و بعد باز دوباره سر نزولی رفتیم. اون خط فاصله ها خط حالت حاشیه‌ای گرفته به خاطر دوران کرونا هم می‌خواستن مشخص بکنن که با سالهای دیگه فرق داشته، اما همچنان تعداد کشورهایی که سیر نزولی داشتن 20 خورده کشور بوده و ایران جز اون کشورها بوده و به سمت بالا نرفتیم. نشون میده که از بین هر 10 تا دانش آموز 4 تا توی ایران از نظر خواندن، ریاضی و علوم در سطح فوق‌العاده پایینی قرار دارن و متاسفانه ضعف سیستم آموزشی ایران رو نشون میده که هر سال بهتر که نمیشه هیچی بدتر. وضعیت منطقه چطوره؟ وضعیت منطقه همونطور که گفتم متاسفانه خیلی بهتر از ایرانه و ما اگر تصاویرش رو داشته باشیم نشون میده که در کشورهایی که اطراف ایران هستن، حوزه خلیج فارس و میبینین دبی، حالا امارات از سال 2011 وارد این داستان شده و به کجا رسیده، قطر و عمان هم داریم میبینیم که همینطوری سیر به سیر بهتر شدن رفته. ایران 413 سلام فقط 413. اسرائیل 514 بوده، از 2011 شروع کرده، پایین اومده ولی همچنان نزدیک به 100 امتیاز بالاتر بوده. عربستان سعودی باز هم بالاتر از ایرانه و ترکیه هم باز هم بالاتر از ایران توی 10 سال گذشته. دلیلش هم میدونی چیه؟ دلیلش اینه که آموزش در جهان داره پیشرفت میکنه. البته حکومت اسلامی همش همه چی رو میخواد بندازه گردن کووید و بیابی و بیگازی و برق نبود، گاز نبود، بچه‌ها مدرسه موندن. بله یکیش اینه، ولی محتوای درس‌ها داره عوض میشه. این نکته رو من میخواستم یادآوری بکنم به همه بیننده‌هامون. یادمون باشه که در سال 2017 حکومت یک جنجالی رو راه انداخت سر امضای سند 2030 یا 2030 یونسکو که در واقع درباره توسعه پایدار بود. 17 تا اصل رو معرفی کرده بودن: مبارزه با فقر، مبارزه با گرسنگی، کیفیت آموزش رو بالا بردن و گفته بودن آموزش با کیفیت برای همه باید میسر باشه، مساوی باشه و فرصت یادگیری برای همه در تمام طول عمر فراهم باشه. این نکته که در مورد فقر و گرسنگی صحبت میکنن و اینکه
زندگی سالم باید تضمین بکنیم و کیفیت آموزش رو در جهان باید برابر سازی بکنیم، همسان سازی بکنیم، بسیار مهمه. من دلم میخواد برگردیم به همون سال و واکنش خامنه‌ای رو بشنویم به این درخواست جهانی برای پیوستن ایران به یک موج تازه از مناسب سازی آموزش و برگردیم. لب کلام و جان کلام در این سند 20 این است که نظام آموزشی باید سبک زندگی را و فلسفه حیات را بر اساس مبانی غربی به کودک بیاموزه. این اون لب کلام در سند 20 است. یعنی جناب عالی انسان متدین و علاقمند به کشورتون، علاقمند به آیندهتون، تو کلاس درستون سرباز برای غرب درست کنید. نتیجه همچین دیدی میشه همین اتفاقی که افتاده. یادتون باشه که سند 20 یک بندش فقط آموزش بود، مبارزه با فقر، مبارزه با گرسنگی، به ویژه گرسنگی افرادی که دارن تحصیل میکنن یه بخش عمدهش بود. ببین یک آماری روزنامه شرق و روزنامه اعتماد همین چند روز پیش منتشر کردن، گفتن که در استان سیستان و بلوچستان جمعیت زیر 24 سال 58% جمعیت زیر 24 سال مدرک دیپلم ندارن. بعد از اون استان‌های آذربایجان غربی با 41% و گلستان با 38% در رده‌های بعدی هستن. دلیل اینکه اینا دیپلم ندارن این نیستش که دانش آموز ایرانی از دانش آموز قطری یا اماراتی یا سعودی بدتره یا پایین‌تره یا هوشش کمتره، به هیچ عنوان زمینه این آموزش فراهم نشده. اینکه این بچه‌ها، این دانش آموزان غذای کافی داشته باشن، انرژی کافی داشته باشن، لازم نباشه برن کار بکنن، وسایل عیاب و ذهاب به مدرسه داشته باشن. ببین چقدر ما تصاویر رو دیدیم در استان‌های در شهرهای دور افتاده کشور که مدرسه وجود نداره و بچه‌ها از روی یک چوب از روی یک رودخونه رد می‌شدن. یا کلاسایی که توش دارن درس میخونن اصلا وجود نداره کلاس مثلا. اگر هم باشه مثلا اینقدر نامناسب و حتی خطرناکه واسه بچه که خب شاید مثلا اصلا والدین تصمیم بگیرن که نخواد بره، یا به خاطر گرونی‌هایی که وجود داره و لوازم تحریر، مثلا گرونه هزینه‌های تحصیل، کلا گرونه خانواده بگه خب من نون شب ندارم بخورم، برای چی بچه‌مو بخوام بفرستم بره مدرسه. و علاوه بر این نکته‌ای که به هر حال خامنه‌ای تصمیم گرفته و سال‌هاست فکر می‌کنم وسواس فکری داره واقعا این آدم، از روزی که این البته از انقلاب فرهنگی آغاز شد منتها در زمان در دانشگاه‌ها، در مدارس وقتی این آقا شد رهبر، اتفاقی که افتاد دشمنی او با علوم انسانی. وقتی میگیم علوم انسانی منظور فقط ادبیات نیست، علوم جهانی هست، یک جور جهان بینی هستش که این آقا اعتقاد داره که اون جهان بینی رو اگر ما به بچه‌هامون بدیم میشن سرباز غرب. شنیدین اینکه در دنیا داره چه میگذره، تاریخ جهان رو بدونی، تاریخ هنر دنیا رو بدونی، تا اقتصاد بدونی. اصلا اقتصاد بچه‌های اینجا رو برو نگاه بکن، اقتصاد رو از خیلی سن کم یاد میگیرن. پول چیه، حساب چیه، کتاب چیه، رابطه جهانی اقتصاد با هم چه، کشورها با هم چطور دارن تعامل میکنن. قطعاً و حقیقتاً برای یک کشوری که به دلیل سیاست‌های حکمرانانش در یک انزوای مطلق هست، نمیتونی بری به بچهش بگی آقا دنیا رو بشناس. حالا تو تصور بکن یه همچین بچه‌ای رو ببری اون آزمون رو بده در کنار بچه قطری و اماراتی بشینه. حالا بعد اصلا یه داستان دیگه که وجود داره، ببین همیشه من چیزی که یادمه میشنیدم میگفتن سطح مدارس ایران خیلی سطح علمیش بالاه و درسایی که بچه‌ها ما میخونن مثلا توی دبیرستان ما میخونیم اونا تو دانشگاهشون میخونن و فلان بهمان. خب این چیزی که من سالیان سال راجع به مدارس ایران شنیدم و گیریم که اصلا این فرض درست باشه، واقعا سطح کتاب‌های مدارس ایران سطحش بالا باشه و بچه‌ها قراره که چیزای خوب یاد بگیرن. اما وقتی که سیاست‌های دولت در راستای اینه که معلمی که قراره توی مدرسه درس بده اول تست عقیدتی سیاسی ازش میگیرن، بعد تست این که چقدر تو علم داری و چقدر بلدی بری درس بدی، خب نتیجهش این میشه که حتی اگه کتاب چیز درستی هم داشته باشه، شاید این معلمی که صرفاً به خاطر اینکه همسو با حکومت اونجا قرار گرفته نتونه اونو به بچه‌ها درست ارائه بده. این که برمی‌دارن این همه معلما و افرادی که واقعاً کارشون رو دوست دارن و کاربلد بودن رو
اخراج کردن از مدارس، به جاش آخوند گذاشتن توی مدارس. خب معلومه که سطح علمی این شکلی میاد پایین و توی دنیا مایی که همیشه ادعا داشتیم وای ما مثلا بچه‌هامون سوادشون بالاست، نمیدونم ما توی دنیا اینجوری کردیم فلان کردیم بهمان کردیم، این بشه که اینجوری آبروریزی برامون. آرزوی مملکت، میدونم مهمونی هم داریم، آرزوی ما یک روز روزگاری پیش از این انقلاب، پیش از این بلایی که سر ما اومد، این بودش که یک جوری بچه‌ها درس بخونن. به خود گریه هم میگیره الان چیزی که میخوام بگم، اسمشو نمیارم شما هم نپرسین. یک آدم بسیار نزدیک به من از یک روستای بسیار کوچک یه روزی درسش خوب میخونه، معدل دیپلمش انقدر بالا میشه و بهش میگن باید بری تهران و یک ملاقات مهم داری و بعد وقتی که اونجا میره میبینه که پادشاه فقید تمام افرادی که در استانهای مختلف کشور دیپلم بالا گرفته بودن رو دعوت کرده و به اینها دارن بورسیه میدن در اون اکسچنج پروگرام ها یا برنامه تعویض دانشجو که برن درس بخونن این ور اون ور دنیا. ببین یه زمانی بچه‌های ایرانی رو یک جوری تربیت میکردن که درس بخونن، برن دنیا رو ببینن و ابایی نداشتن. ایران یک بخشی از جهان بود. اون برنامه غذا تغذیه‌ای که به بچه‌ها میدادن الان در این توسعه پایدار اومده که حتما شیر و میوه به بچه‌ها در اون سالهای آخر میدادن که البته شیر رو شوت می‌کردن بچه‌ها این ور انقدر فراوانی بوده لابد نمیدونم یا فرهنگش نبوده. با الان در نظر بگیرید که مقام اول مملکت که چقدر من بدم میاد از این که تو اخبار میگن مقام عالی کشور یا رهبری، دغدغه‌اش اینه که نکنین بچه‌ها برن سرباز غرب بشن. آخه میدونی این نتیجه آنچه که اتفاق افتاده است. دیگه این روزا با حضور اینترنت و صفحات مجازی و این تلفنی که در دست ماست اصلا گرفتن جلوی بچه‌ها اصلا خنده داره. در صورت اینها تمام نظرهای شخصی ما بود در ارتباط با این موضوع و مقداری فکت و چیزایی که با مردم به اشتراک گذاشتیم، اما بهترین کسی که میتونه تو این زمینه با ما صحبت بکنه خانم سپید صفاریان، مؤسس مدرسه غیرانتفاعی آرتین هستش، کسی که سال 1401 در اعتراضات مهسا امینی از مردم حمایت کرد و به ناچار مجبور شد ایران رو ترک بکنه به خاطر این کار، چرا که مجوز فعالیتش توی ایران لغو شد. با شما سپید جان سلام میگم و خیلی خوشحالم که بالاخره تونستیم با هم دیگه صحبت بکنیم. درود بر شما و همه عزیزان و مهمانان حاضر، در عزیزانی که در استودیو هستن و همچنین تماشاچیان و بینندگان محترمی که حضور دارن. متشکرم از شما. سپید جان فکر میکنین که مهمترین دلیل افت دانش آموزان ایرانی در آزمون بین المللی پرل 2021 چی بوده؟ خب اگر به این آزمون و تعریفش نگاه کنیم، این آزمونی هستش که برای بررسی میزان درک و استنباط دانش آموزان در یک موضوعی مثل خواندن و یا ریاضی و یا علوم بررسی میشه. در این آزمون میان چک میکنن که بچه‌ها به چه حد از استنباط و درک و به قول معروف کامپریهنشن از این موضوع رسیدن. خب این آزمون برگزار شده و شوربختانه دانش آموزان باهوش و توانمند ما به خاطر فضای محدود و بسته‌ای که جمهوری اسلامی ایجاد کرده در این آزمون‌ها زیر حتی میانگین بودن و عملکردشون خیلی پایین بوده. چه چیزی باعث شده؟ موارد خیلی زیادی هستش. ببینید همون سیستم سنتی که حاکمه بر مدارس و از طرف دیگه هم این که سیستم آموزشی که در مدارس ایران حاکم هستش سیستم یادگیری رفتارگرایی هستش و در این سیستم رفتارگرایی فقط به اینکه دانش آموز بتونه مطالب رو حفظ کنه و اون حفظیات رو دوباره بتونه به بقیه به معلم پس بده، خب به این سیستم بنا شده. بنابراین نمیشه از چنین سیستمی توقع داشت که از دانش آموزان ما افرادی رو بسازه که بتونن آنالیز کنن، تحلیل کنن و یا استنباط کنن موضوع رو. و این هم مشکلات خیلی زیادی رو ایجاد میکنه که امروز شاهدش هستیم. سپید جان، محتوای آموزشی ما در ایران میخوام بدونم که چقدر با جهان و حتی کشورهای منطقه‌ای که خیلی نزدیک هستن به کشور ما فرق میکنه؟
خب خدمتون عرض کردم ما این سیستمی که حاکم هستش یک سیستم رفتارگرایانه است، در حالی که اگر بیاین توی سایر کشورها به خصوص اسکاندیناوی اگر بررسی کنید این سیستمی هستش که انسانگرایانه هستش، یعنی اینجا میان روابط و احساسات و عواطف انسانها رو بررسی میکنن و با توجه به اون آموزش ها رو پیش میبرن. اول دانش آموز شاد میکنن، موارد که لازم هستش رو براش فراهم میکنن، یک محیط مناسب رو براش ایجاد میکنن، اما بعد از اینکه این شرایط ایجاد شد براش، اون وقت میان میگن حالا بیا درس یاد بگیر و این آموزش ها هم با استفاده از یک سری کتاب های جذاب با طراحی بسیار زیبا هستش، یا استفاده از اینترنت که مستقیما در طول کلاس ها استفاده میشه و اونجا بچه ها میتونن خیلی همونجا مستقیم مطلب رو ببینن، فیلم آموزشی رو نگاه کنن. حالا فقط محدودیت فیلم هم ندارن یا محدودیت محتوا هم ندارن، اونها محتواهای زیادی رو که معلم توسط اون سازمان آموزش پرورششون، وزارت آموزش پرورششون براشون طراحی شده میتونه با منبع‌های مختلف به دانش آموزان آموزش بده. من یه سوالی از شما داشتم هم سفاریان، در ایران شما معلم بودید، صاحب انستیتوی آموزشی بودید، حالا در سوئد تشریف دارید. سوال سختی هم هستش برای اینکه من عاشقانه امیدوارم به اینکه این دانش آموزایی که الان در ایران هستن روزگار بهتری رو ببینن. در این سالهایی که بیرون بودید وقتی مقایسه میکنید بچهای ایران رو با بچهای سوئدی، از نظر آموزشی ما عقبیم؟ خب شوربختانه آرزوی عزیز یک مطلب خیلی خوبی رو بهش اشاره کرد، اینکه همیشه به ما معلم ها هم این مطلب گفته میشد، نه تنها به خانواده ها، نه تنها به دانش آموزا، به ما معلم ها هم گفته میشد که کتبی که ما داریم به بچه ها درس میدیم و مواردی که در مثلا در مدارس ایران داره آموزش داده میشه مطالبی هستش که فقط مربوط مواردی هستش که خیلی بیشتر از اون سطحی هستش که باید باشه و اینکه ما نسبت به سایر کشورها خیلی پیشرفته تر و سخت‌تر داریم آموزش میدیم. خدمتتون عرض کنم یک مثال واضح براتون میزنم. کتاب ریاضی در اول دبستان مدارس ایران یک کتاب 100 صفحه‌ایه، در حالی که شما اگر بیاین کتاب ریاضی پایه اول مدارس سوئد رو بررسی کنید یک کتاب 400 صفحه‌ایه. این کتاب 400 صفحه شما میتونید در اون کتاب معادله ببینید تا آموزش ساعت. ما هیچ وقت به بچه کلاس اول ساعت و آموزش نمیدیم. به بچه کلاس اول یا حتی پیش دبستانی معادله نوع اول رو درس نمیدیم، در حالی که اینا تو همین کتاب ها معادله نوع اول دارن، آموزش ساعت دارن، جدول ضرب رو از کلاس دوم شروع میکنن، کلاس سوم به پایان میرسن، در حالی که ما تازه کلاس سوم شروع میکنیم و کلاس چهارم بچه‌ها بیشترین آسیب رو مثلا یا سختی‌هاشون تو همین جدول ضرب هست. خانم سفاریان ببخشید وسط حرفتون میام، سوالی که داشتم اینه که به هر حال شما معلم بودید، من هیچ وقت این شانس رو نداشتم که با یک معلم امروزی در ایران صحبت بکنم. آیا معلم‌های ما آگاه هستن خودشون به این عقب بودن و آیا اصولاً این رایج هست بین معلم‌ها تلاش برای اینکه بدونن در سیستم‌های آموزشی دیگه جاهای دنیا چطور میگذره یا اصلا این فرهنگ وجود نداره؟ ببینید این بستگی خود معلم داره، اینکه این معلم چقدر علاقه‌مند باشه. معلمای فوق‌العاده آگاهی داریم که در سطح مدارس حضور دارن، اما مشکلی که هست این دسترسی برای همه معلمان نیست. ببینید همه معلمان با عشق و علاقه وارد این صنف نشدن، خب پس حساب اونها جداست، ولی خب حساب معلمایی که با عشق و علاقه وارد کارشون شدن با اون شرایط محدود و با اون همه کمبود آموزشی که وجود داره واقعا خلاقانه دارن عمل میکنن و با اون وجود اون کمبودها دارن فضا رو خیلی خوب مهیا میکنن که دانش آموزان به بهترین شکل یاد بگیرن. اتفاقی که برای خود من افتاد، ببینید من با تأسیس مدرسه ناچار شدم، یعنی وقتی که مدرسه رو تأسیس کردم اونجا بود که متوجه شدم که خب نمیشه که با یک روش
جلو رفت، باید روش‌های مختلف رو دید. خب باید چیکار کرد؟ باید مدارس مختلف رو دید. خب مثلا مدارس ایران که همشون، خب من رفتم دیدم و میدونستم که خب من یه مدت تو تهران تدریس میکردم، یه مدت تو مثلا کردستان بودم و بعدم دوستان خیلی زیادی در سراسر ایران داشتم، چون مدام ما در مأموریت بودیم و همدیگر رو هم میدیدیم. خب پس خیلی چیز زیادی از سایر مدارس نصیب من نمیشد. حالا مدارس تهران هم مدارس خصوصیش رو من رفتم، خیلی کارهای خوبی کرده بودن، داشتن و خلاقیت‌های خاصی داشتن، اما من بیشتر از اونها میخواستم. بنابراین من به عمان سفر کردم، عمان، و از کشوری که در اونجا مدرسه سیب آمریکایی‌ها هستش و اونجا وارد شدم. رفتم اون مدرسه رو بازدید کردم در کنار سایر مدارسی که رفته بودم در سایر کشورهایی که بود و اون مدرسه برای من خیلی جالب بود در تمام در میان اون مدارس دیگه‌ای که دیدم. چرا؟ چون اون مدرسه مستقیما به سیستم کمبریج وصل بود، یعنی از اون سیستم آموزش میگرفت. خب کجا ما چنین امکانی رو داریم توی ایران؟ مدارس ما فقط به آموزش پرورشی ختم میشن که یک سرش به حوزه علمیه وصله، یک سرش به نمیدونم نهاد رهبری وصله، یک سرش به سپاه پاسداران وصله. چطوری میشه این تغییر رو توی مدارس ایران ایجاد کرد؟ معلم تمام تلاشش هم بکنه، باز هم به اون در بسته‌ای که جلوش قرار دادن میخوره. معلمای خلاق فوق‌العاده‌ای داریم، مدیران بسیار خوشفکری داریم، ولی خب تمام تلاششون هم میکنن که بتونن از اون سیستم بسته خارج شن و مطالب جدید یاد بگیرن، ولی نهایتاً باز به همون سیستم بسته برمیخوره. خب حالا همونطور که ما از صحبت‌های شما برداشت کردیم اینه که سطح علمی مدارس در ایران شاید مثل بقیه دنیا نباشه، اما سوال من اینه که حداقل آیا این نظام آموزشی فعلی مهارت‌هایی مثلا استدلال، درک مطلب و نتیجه گیری رو به بچه‌ها یاد میده؟ واسه همچین چیزی طراحی شده اصلاً؟ خب اگر سیستم آموزش پرورش رو در نظر بگیم، متاسفانه خیر، چنین چیزی پیش بینی نشده و براش در نظر نگرفتن. سیستم آموزشی ایران یک سیستم سنتیه که هیچ تغییری نکرده و اگر داره تغییر رخ میده توش، اون به پشتوانه اون معلم خلاقیه که داره نهایت تلاششو میکنه. اگر شما نوآوری میبینید، به واسطه اون مدیر توانمندیه که اونجا نشسته و از معلمش میخواد که به شکل متفاوتی عمل کنه. سرکار خانم صفاریان، سوال آخرم هست از شما، به خاطر اینکه اشاره کردیم در بحثی که داشتیم میکردیم، تا چه اندازه فقر، گرسنگی، چون همش آمار ترک تحصیل ما داریم، بچه‌هایی که دیپلم نمیگیرن میرن در استان‌های فقیر ایران، تا چه اندازه فقر و گرسنگی با توجه به تجربه شما تأثیر گذاشته بر کیفیت آموزش، وضع اقتصادی مملکت؟ خیلی وحشتناکه. ببینید تا قبل از پاندمی، حالا میگم میشد محدودتر به این موضوع نگاه کرد، ولی بعد از پاندمی و بعد از اینکه وضعیت اقتصادی ایران خیلی وحشتناکتر میشه، سال به سال، لحظه به لحظه حتی میشه گفت، این تاثیر خیلی بدی روی دانش آموزا داره و روی تحصیلشون و روی خانواده ها. ببینید اولین نکته رو من اشاره میکنم، ساده ترین و پیش پا افتاده ترین موضوع رو. ببین دانش آموز وقتی گرسنه میاد مدرسه و حتی یک پول تو جیبی نداره که یه خوراکی بخره، یا حتی خانواده‌اش توان اینو ندارن یک ساندویچ کوچیک توی کیفش بذارن، خب این گرسنگی باعث میشه که اون بچه تایمی که معلم داره درس میده به فکر دلضعفه و دلدردی که براش ایجاد میشه باشه و اونو بتونه از شر اون ضعف خلاص بشه. این یک نکته. پس اینجا همین ضعف و گرسنگی باعث میشه که اصلا آموزش رخ نده و اتفاق نیفته برای اون بچه. از طرف دیگه چیزی که من در طول این سالها شاهدش بودم، چون من تو مقطع متوسط درس میدادم و علاوه بر اون مدرسه ابتدایی، من دانش آموزانی داشتم که در مقطع متوسط ترک تحصیل میکردن و ازدواج میکردن، کودک همسری میشدن، اتفاق میافتاد براشون و کودک همسر میشدن. اما
در طول سالهای گذشته این اتفاق به مدارس راهنمایی و ابتدایی کشیده شده. یعنی الان فاجعه اینجاست که بچه ابتدایی ما از مدرسه خارج میشه به مدت 6 ماه. خانواده ها به خاطر فقر، چون رفت آمده بچه ها آوردنشون به مدارس هزینه برداره، ببین باید یک سرویس برای این بچه بگیره بیاره ببره. از طرف دیگه مدارس ما سرانه ندارن، بنابراین سرانه آموزشی باید از خود خانواده ها تامین بشه. خب خیلی از خانواده ها این پول رو نمیتونن پرداخت کنن، بنابراین بچه رو خونه میذارن. وقتی که بچه خونه بشینه، بعد از یه مدتی این خانواده خب میگه این بیکار نشسته، حالا خونه داری هم یاد گرفته، مجبور شده غذا بپره، باید ازدواج کنه. کی تاوان کودک همسری رو قرار بده؟ اون بچه دیگه درسته؟ یه بچه دقیقاً یه بچه 10 ساله. خانم صفاریان بسیار سپاسگزارم. واقعا سیر نمیشیم از شنیدن حرفتون. یک دنیا سپاسگزارم که وقت گذاشتید. حقا که به شیرین سخنی و شیرین بیانی یک خانم معلم ایرانی هستین. وقتی که داشتین صحبت میکردین داشتم میگفتم خوش به حال دانش آموزاتون. یک دنیا ازتون سپاسگزارم. این نکته رو من فقط اضافه بکنم به حرفایی که سرکار خانم صفاریان زدن. خداحافظی می‌کنیم با شما. خداحافظی می‌کنیم باهاتون. مرسی همراه بودید. کودک همسری که میگن صحبتش رو میکردن، باز میخواستم یادآوری بکنم به همه هموطنان که قانون حمایت خانواده که در سال 1353 در زمان شاه فقید با همکاری خانم مهناز افخمی که بعداً به وزیر امور زنان شدن، وزیر مشاور امور زنان شدن، تصویب شد. از جمله نکاتش همین بود که سن ازدواج رو تغییر داد و این حق رو به دختران داد که در واقع بعد از بلوغ کامل، بعد از 18 سالگی ازدواج بکنن و در نتیجه امکان آموزش و طول مدت آموزش رو برای اونها فراهم کرد، هم برای مردان و هم برای زنان که متاسفانه میدونین که اولین قانونی بود که روح الله خمینی اینا همه حاصل حکومت فاسده. الان شنبه اگر اتفاق خاصی هم براشون بیفته فکر میکنین که تأثیری داره؟ خیر. شروع بحثمون با اون بود و نتیجه گیریمون با همین موضوع. امیدوارم که افسوس نخوریم، امیدوارم ناامید نشیم و ناامیدیمون رو به عمل و خشم تبدیل بکنیم. سپاسگزارم. مرسی از آرزو و مرسی از شما که ما رو در این بخش از من و توهاب مشاهده کردین. ما از شما خداحافظی میکنیم. امید و علی حمید اینجا در کنار ما هستن تا برنامه رو ادامه بدن. بله رفقا، با درود بیکران، امیدوارم خوب باشید و تندرست. علی آقا یه درود دوباره هم به شما. درود بر شما. خوشحالم در خدمتتونم. ما بیشتر. علی آقا دیروز ما برنامه‌مون که تموم شد از استودیو رفتیم بیرون، دیدیم خبری اومده که آقای ترامپ گفته نامه‌نگاری و مذاکرات غیر مستقیم رو همه رو فراموش کنید. برید خود دوستان در جریانش هستن از صبح تا حالا دیگه. قرار مذاکرات مستقیم آغاز بشه از روز شنبه. تحلیل شما، نگاه شما و برداشت شما از این تصمیم جمهوری اسلامی چیه؟ به کجا رسیده که همچین تصمیم میخواد بگیره؟ اون بحث انتقام سخت که میخواستن بگیرن، اون بحث صدور ایدئولوژی که داشتن، اون بحث نفوذ و برد منطقه‌ای که داشتن، تمام اینها رو باید بذارن کنار و بشینن با قاتل قاسم و شیطان بزرگ مذاکره بکنن. خب من از آخر شروع میکنم. این که حالا انتقام سخت رو همون چند تا موشکی بود که به عین الاسد شلیک کردند و از قبل هماهنگ کرده بودن، ولی خب از کسی پنهون نیست که جمهوری اسلامی در وضعیت بغرنجی قرار گرفته و اون گروه‌های نیابتی که گفتی رو مدت هاست از دست داده. یعنی وضعیت حماس که تقریبا در آستانه نابودیه، حزب الله به شدت ضعیف شده، سوریه از دست رفته، عراق هشت شعبی در آستانه منحل شدن و خلع سلاح شدن. برای همین دیگه چیزی به اسم گروه‌های نیابتی یا پراکسی های جمهوری اسلامی دیگه وجود خارجی واقعا ندارن. برای همین جمهوری اسلامی چیزی رو معامله نمی‌کنه، چیزی برای دست دادن اصلا نداره، برگی برای ورقی برای بازی کردن هم نداره و سر ناچاری، چون به هر حال آمدن این آرایش نظامی آمریکا، آمدن بی-2ها و بی-52ها و جنگنده های آمریکایی اطراف ایران رو در واقع محاصره کردند. ترامپ هم غیر قابل پیش بینیه، برای همین مجبور شدن تن بدن. حالا تمام حرفایی که زده، به هر حال فراموش نکن جمهوری اسلامی یه ایدئولوژی که داره و اصلا چیزی که خمینی براشون گذاشته که حفظ نظام براشون از اوجب واجباته. یعنی حاضرن شرع اسلام رو میتونه باطل کنه اگه لازم باشه برای بقای نظامش. این اصلا چیز عجیبی نیست
ولی اینکه برای ما مردم ایران چه پیامی داره این، من فکر میکنم در هر دو حالت چه توافق کنه چه نکنه، جمهوری اسلامی دیگه امکان بقا نخواهد داشت و مردم مسیر برای کنار زدن جمهوری اسلامی وجود داره. چون در شرایطی که بخواد معامله کنه با ترامپ و هر آنچه که ترامپ ازش میخواد بده، این در واقع ماهیت جمهوری اسلامی از درون توهی میشه. به همینجا میخواستم برسم، ولی آقا ببخشید میونو گفتاد میام حرفت فراموشت نشه. ما وقتی صحبت از مذاکره میکنیم یعنی دو طرف بیان سر یک میز بشینن، یکی شما بدی یکی من بدم، 2 تا من بگیرم یکی شما بگیری، یه جای این وسط همدیگه رو ببینیم، دست بدیم با همدیگه و به توافق برسیم. بله. جمهوری اسلامی با چه داشته‌ای قرار سر این میز مذاکره بشینه؟ اون کارت بازی که زودتر بهش اشاره کردی چی میتونه باشه برای جمهوری اسلامی؟ باید بره بشینه اونجا فقط بگه بله چشم یک سری امتیازها رو بده و بیاد، یا اینکه توان چانه‌زنی داره؟ نه، هیچ توان چانه‌زنی داره. مثلا توی مذاکرات برجام 2015 که با اوباما اینا این کارو کردن، اون موقع داشتند. اون موقع تمام این گروه‌های نیابتی سر جاشون بود، موشکیشون به هر حال در ظاهر خیلی چیز وحشتناکی بود. بعد حالا توی وعده صادقه 1 و 2 معلوم شد که آره، یعنی خیلی نه به لحاظ در واقع بردشون، نه به لحاظ دقتشون، نه به لحاظ قدرت تخریبشون، هیچی اون چیزی که همه فکر می‌کردن نبود. اون موقع یه چیزایی داشت، الان ولی چیزی نداره. الان تنها چیزی که جمهوری اسلامی داره همین خواسته ایه که ترامپ مطرح کرده، برنامه اتمی. جمهوری اسلامی باید برنامه اتمیش رو روی میز بگذاره. بله. به این امید که ترامپ چیز بیشتری ازش نخواد، به این امید که جمهوری اسلامی مثلا لازم نباشه برنامه موشکیش هم معامله کنه و به این امید که بحث حقوق بشر نیاد. البته حالا حقوق بشر هم ترامپ خیلی مسئلهش نیست و مطرح نکرده. برای همین الان مسائل اقتصادی مد نظرش که جمهوری اسلامی دوباره نتونه جون بگیره و گروه نیابتیشو حمایت کنه دیگه، نه؟ یکی از شروطش اینه که دیگه کمک مالی نکنه. یکی از اهداف جمهوری اسلامی هم توی سر این میز مذاکره میتونه همین باشه دیگه، کاهش فشار اقتصادی و برداشتن تحریم ها. تنها چیزی که میتونه در ازاش بگیره همینه. ولی باید ببینیم که اساساً این کار رو ترامپ میتونه انجام بده. ببین آخه پروسه برداشتن فرایند برداشتن تحریم ها، کلی تحریم در تمام این سالها علیه جمهوری اسلامی وضع شده. پروسه برداشتنشون هم اینجوری نیست که 1 سال 2 سال 4 سال برداشته بشه، خیلی طولانی تر از این حرف هست. عراق تا همین چند سال پیش بعضی از تحریماش هنوز بود، بعد از 23 سال. بله. سوریه هم با اینکه دگرگونی ایجاد شده دارش هنوز یه سری تحریم‌ها سر جاش. حالا سوریه که تازه 4-5 ماه 6 ماه تغییر شده، ولی خواهد داشت. آره، و این مشکلات خواهد داشت. هنوز دارن چونه میزنن که مثلا چه بانک‌ها بتونن باشون مراوده کنن فقط. و برای همین پروسه طولانی جمهوری اسلامی اصلا به لحاظ اقتصادی اجتماعی به وضعیت فروپاشی رسیده. حتی الان وعده برداشتن تحریم‌ها هم مشکلش رو حل نمی‌کنه. الان توی ایران مشکل تأمین برق، انرژی، مشکل آب و محیط زیست، همه اینا هست، نارضایتی عمومی، عدم مشروعیت حکومت، همه این مشکلات رو داره. و فقط الان در واقع با مذاکره، با موافقتش با انجام مذاکره مستقیم میخواد که جنگ رو از سرش باز کنه، یعنی خطر جنگ رو که احساس میکنه خیلی جدیه و واقعا هم جدیه، این رو از سرش باز کنه، خودش رو فعلا نجات بده. الان میتونیم بگیم یه جوری جمهوری اسلامی رفته تو مرحله حفظ بقا و فقط بمونه، اصلا دیگه به هیچ چیز دیگه کار نداره، فقط بتونه سر جاش بمونه. حکومتایی که پوزش میخوام، حکومتایی که وارد این فاز میشن، وارد فاز بقا میشن، فقط میخوان بمونن، چه خطر رو میتونن دنبال داشته باشن برای مردم اون جامعه، برای شهرونداش؟ خب جمهوری اسلامی ما میدونیم یک حکومت ضد مردمیه، سرکوب میکنه، میکشه، ابایی هم از کشتار نداره، به شدت هم خونخواره. اگر زورش به بیرون نرسه و بتونه مذاکرات رو پیش ببره و بتونه بمونه سر، حالا با اون خفتی که قرار ببینه، با اون امتیازایی که قرار ازش بگیرن، این خشمش و این انرژی شای سر مردم خالی خواهد. یعنی آیا پس از این مذاکرات با سرکوب بیشتر، خفقان بیشتر و سانسور بیشتر مواجه خواهیم شد؟ نه، بعدشون نمیاد این کار رو بکنن، ولی فکر نمی کنم توانشون داشته باشن. فراموش نکن جمهوری اسلامی که تمام این مسائل رو برای خودش حیثیتی کرده. بله. تأمین مالی گروه‌های تروریستی توی منطقه رو، برنامه اتمی رو، وقتی همه اینا رو بذاره کنار،
برای اینکه جنگ رو از سرش باز کنه و خودش رو در واقع نجات بده، این باعث میشه از درون هم اختلافات داخلیشون بسیار گسترده تر شه و الان هم میبینی به هر حال به جون هم دارن میافتن. شما فقط توی فضای مجازی و بیانیه هایی که این آدمای مختلفشون الان توی از دیشب تا الان منتشر کردن. اتفاقا من یه نمونهشو آوردم علی آقا، ببخشید طور من میاد صحبت. یه نمونهشو من آوردم. پس از این میخوام بریم سراغ تماس‌های تلفنی. رفقا شماره تلفنم براتون بخونم: 2044 که زیرنویس شده براتون، 12067 20861. رو خط برنامه بیایید و نظرتون رو در رابطه با این مذاکرات به ما بگید و اینکه آیا تحقیر بی سابقه خامنه‌ای به توافق منجر میشه یا اینکه شرایط برای مردم سخت‌تر خواهد شد یا اینکه جمهوری اسلامی ناتوان‌تر، بی‌آبروتر از اون چیزی که هست خواهد شد و مردم توان پس زدنش رو بیشتر خواهند داشت، کنار زدنش رو بیشتر خواهند داشت. در این باره با هم گفتگو خواهیم کرد. علی آقا، این روایت جمهوری اسلامی رو که شما بهش اشاره کردی، من داشتم صبح روزنامه‌هایی که چاپ شده رو مرور می‌کردم، به یه مطلبی برخوردم در روزنامه مردم سالاری. یک مصاحبه کردم با عباس علی منصوری آرانی. این آدم نظامی بازنشسته، نماینده دوره نهم مجلس شورای اسلامی، عضو کمیسیون امنیت ملی، عضو کمیسیون امنیت ملی کشور این آقا و سیاست خارجی مجلس شورای اسلامی از حوزه انتخابی کاشان. یه صحبتی کرده، نظرش گفته و اصلا تهدیدآمیز حرفایی که داره میزنه. گفته در هر کجای دنیا جنگی رخ دهد، دیگر آن جنگ فراتر از یک کشور یا فراتر از یک محدود جغرافیایی کوچک نخواهد بود. امروز دنیای موشک‌های بالستیک، هواپیماهای قاره‌پیما، پهپادهایی که سوخت طولانی دارند یا با انرژی خورشید حرکت می‌کنند است. لذا فضای درگیری در جنگ‌ها زیاد شده و دیگر نمی‌توان گفت که یک محدوده کوچک جغرافیایی درگیر جنگ می‌شود. جنگ‌های امروزی برای تمام کشورها مخاطره آمیز است، نه فقط برای دو کشور. به همین دلیل امروز مردم دنیا بیشتر دنبال مذاکره هستند و به کسانی که بحث صلح جهانی را مطرح می‌کنند تمایل دارند. کشورهای اینجاش مهمه، کشورهای حاشیه خلیج فارس هم از این قضیه مستثنا نیستند. این کشورها خوب می‌دانند که اگر یک عملیات نظامی در منطقه شکل گیرد، آنها را هم تحت تاثیر قرار می‌دهد و منافعشان را به خطر می‌اندازد. این اگه اسمش تهدید نیست چی میتونه باشه علی آقا؟ الان توی مخمسه گیر کردن، مذاکرات باید انجام بشه، باید برن یه سری امتیازدهی بده، ولی همچنان دارن پلدوران میکنن و کشورهای منطقه رو تهدید میکنن. خب همون دیگه، داره به هر حال کشورهایی رو تهدید میکنه که خودشون گفتن ما اصلا اجازه استفاده از خاکمون برای هر عملیاتی علیه جمهوری اسلامی رو نمیدیم. یعنی اینها گفتن ما هم تیمیاشو داره تهدید میکنه یه جوری. هم تیمی نیست، حداقل کسایی که توی درگیری نیستن رو آره. و به هر حال کم هزینه ترینه اینه که شما الان کشورهای عربی خلیج فارس رو تهدید کنی، اونا فشار بذارن که آقا جنگ نشه، ما میخوایم بیزینس کنیم. آره، ولی حالا این آدم هم آدم مهمی نیست واقعا. اینی که ولی خب از این جریان فکری داره میاد دیگه. بله، جریان فکری الان برای ما مهمه. یعنی فرد که آره، مثلا دار و دسته روحانی الان دارن احتمالاً یک موضعی میگیرند. خب بعد برین واکنشاشون رو ببینید. و همین تلفن. خیلی سپاسگزارم از علی آقا. لابلای تماس‌های تلفنی بیشتر در این باره با هم گفتگو خواهیم کرد. جواد از کرج بهمون زنگ زده، بریم صحبت‌های جواد رو بشنویم. جواد جان درود بر تو، رو خط هستی. امید جان سلام. بروی ماه جواد جان. علی آقا خدمت شما سلام علیکم. سلام بر شما. اگه خاطرتون باشه چند روز پیش که با هم صحبت می‌کردیم، فرمایش این بود که حالا با توجه به این لشکرکشی و حالا اومدن نیروهای آمریکایی، بعیده که ایران مثلا حالا تم به مذاکره بده یا حالا مثلا جنگی در میگه. اگه خاطرتون باشه من تو اون تماس قبلی عرض کردم که ما کاسه سم و جام زهر و نرمش قهرمانانه زیاد داریم. بله به خاطر دارم. آره اگه خاطرتون باشه. بله. و هرگز جنگ نمیشه. و حالا اگر که شما ملاحظه کنید همین عرض بنده داره اتفاق میفته. ببینید سیاست، آقای امید خان شما خود استادی، نفرمایید ما یاد میگیریم، ما مخلصیم. الان که رفتن پای میز مذاکره، هر بچه کودکستانی هم میدونه سوژه چیه. هیچ چیزی پشت پرده ناگفته و ناشناخته این نیست که اینا ندونن میخوان برن سر چی حرف بزنن، تازه برن اونجا بگن تو چی ما میخوای، ما چی از تو میخواد. اینا الان که بچه‌های ابتدایی و مدرسه‌ای هم میدونن. پس همین حالا ما الان مثلا بشیم ببین نتیجه مذاکرات چی میشه. پس جواد جان درست‌ترش اینه که بهش نگیم مذاکرات دیگه، باید بهش بگیم امتیازدهی جمهوری اسلامی به غرب و آمریکا. تموم شد. وقتی که همه چی روی همه چی از هم خبر دارن و میرن جلو و یه قدم میذارن جلو،
همینقدر که تن به مذاکره میدن یعنی تموم. یعنی حالا به فرمایش همه علی آقا همه وقتی بقای حکومت وسط باشه دیگه اصلا شرع هم تغییر میکنه، قانون تغییر، همه چی عوض میشه میره. خیلی متشکرم ازت جواد عزیزی دوست داشتنی. از صحبتات یه تماس دیگه میگیریم از تهران. ستارخان بهمون زنگ زده. ستارخان درود پوزش میخوام. درود بر تو، رو خط هستی. درود بر شما امید جان. بریم ماه. شبتون بخیر. شب شما بر علی جان عزیز. درود بر شما. امید جان همینطور که آقا جواد عزیز الان فرمودن کاملا درسته، همینطوره. پس اصلا بحث در موردش واقعا به نظرم من بیفایده است. همه هم میدونن که آخوند هیچی نداره و ناموسش هم میده برای اینکه 2 روز دیگه باشه و حالا ستارخان بیا با هم یک سناریوی دیگر رو مرور بکنیم. اگر این مذاکرات و پای میز بردن جمهوری اسلامی هم بخشی از تحقیر علی خامنه‌ای و جمهوری اسلامی باشه و پس از این مذاکرات بگن آقا به نتیجه نرسیدیم و همون جنگ داستان چی؟ هست و من خیلی امیدوارم و من همیشه شعارم اینه، کامنت هم همیشه اینه، جنگ بهتر از آخونده و امیدوارم که اینطور بشه، خیلی امیدوارم. ولی امید جان من امشب مزاحمت شدم، خواهش میکنم. دیگه ورشکست شدم. عباس که تماس گرفتم یه خواهشی ازت داشتم، استعداد میکنم 2 تا پوینت مهم خواهش میکنم این 2 تا رو بی زحمت یه تیتر کوچولو بنویس. من واقعا همین الان بگید من نوت بردارم، یادداشت بردارم. امید جان یک این که ما مردم بذار به اون چیزی که ریله و واقعا باید بهش بپردازیم. یک، ما مردم احتیاج به یه هماهنگ کننده داریم. یه کسی که بگه آقا 13 به در اینجا این کارو کنید، بگه 22 بهمن اینجا این کارو کنید، بگه یه هماهنگ کننده لازم داریم برادر. من خودم به شخص جون امیدم همه همینجورن ولی نمیدونیم باید چیکار کنیم. یکی نیست به ما بگه کی بهتر از حالا بالاخره شبکه شما نمیدونم. نمیخوام اینم. این اول. پوینت دوم این که امید جان من خواهش میکنم از شما این که اگر یه حمایتی از طرف حالا چه شاهزاده بشه چه مقامی بشه نهادی بشه، حمایتی بشه از مردمی که در انقلاب آتی آسیب میبینن، بیمه بشن، نمیدونم خانواده هاشون تحت حمایت قرار بگیرن. اصلا انگار معکوس میدیم به جریان و شدت انقلاب. یعنی الان خیلی هستن واقعا میگه اگر من بلای سرم بیاد چی سر خانوادم میاد، چی سر زن و بچه‌م میاد. درسته. یا چی میشن. آقا این که بیام من بگم که فلانی زحمت کشیده قهرمان اینا درست، ولی خانواده دارن اینا. آقا این اگر یه همچین حرکتی صورت بگیره، بیمه‌ای، حمایتی، یه جوری شاهزاده نیاد در مورد اعتصاب، فقط بگه آقا کسایی که آسیبی میبینن یه همچین حمایتی ازشون قراره که برخوردار بشن. نمیدونی یه دفعه چه سرعت معکوسی میگیره جهش انقلاب. ستارخان عزیز دوست داشتنید، صحبتاتو شنیدم. اگر ایزدی ازت جدا بشم من یه پاسخ کوتاه و کوچولو بدم که بقیه بچه‌ها بتونن بیان رو خط. فکر کنم خودش قطع کرد. یه نکته ای که هستش علی آقا، ما نمیتونیم با وعده با پول مردم رو برای نجات میهنشون بسیج بکنیم. نمیدونم چه جوری بگم. آره، فرض بر اینه که هممون یه مشکل داریم و هممون داریم براش و حاضرین براش هزینه بدیم. یعنی این که حرف درستیه. و اینکه خود بچه‌هایی که کشته شدند توی 1401 اونا که برای در واقع چیزی نرفتن، اونا برای آزادی رفتن، اونا برای ایران رفتن و من خیلی موافق با این نیستم. خوبه اگه نهادهای درست بشه و اینها که بتونن حمایت کنن، ولی اینکه این پیش شرط باشه که یه حرکتی انجام بگیره اصلا خوب نیست. باید موافقم. یه چیزم من راجع به اولی بگم، هماهنگ کننده رو کاملا موافقم. من الان فکر می‌کنم لازمه که در واقع اعتراضات مردم اگر قرار حرکتی بشه، جنبشی بشه، یک هماهنگ کننده داشته باشه که به مردم بگه. چون مشکل اینه که مردم همدیگر رو نمیتونن پیدا کنند، هماهنگ برن بیرون، همه ارتشای تک نفرن. و بهتر اینه که یک هماهنگی صورت بگیره، ترجیحاً احزاب سیاسی که در خارج از کشورن، محدودیت کمتری دارن، میتونن این کار رو انجام بدن. و در رابطه با حمایت چیزی الان تو ذهنم، من فکر میکنم، کسی که از فردا خبر نداره ولی فکر میکنم
اگر یه حکومت ملی میهنی بیاد سر کار، تمام این عزیزان آسیب دیده‌های چشمی، آسیب دیده‌ای که تیر خوردن، ساچمه خوردن، اذیت شدن، شکنجه شدن، عزیزی رو از دست دادن، فکر میکنم بشه یک سازوکاری آماده کرد که حمایت بشن، زیر یک پوششی برن و یک سری خدمات رو بگیرن. به هر حال عزیزی رو در راه میهن از دست دادن. اگر یه حکومت ملی میهنی بیاد سر کار، وگرنه با اینا که ما هرچی در میاریم باید بفرستیم فلسطین و غزه. اون تامین اجتماعی که باید برای همه ایرانی‌ها باشه. آفرین، یا تامین اجتماعی داریم ما کوش الان، اون باید گردن بگیره. بله درست فرمودین. علی آقا همنامتون از تهران بهمون زنگ زده. علی جان درود بر تو، رو خطی. سلام، خسته نباشی. بروی ماهت، سلامت باشی. دو شما برم. من چند کلمه فقط عرض خسته نباشید بهتون داشته باشم. من کلی میخوام یه چیزی راجع به این مسئله بگم. بیشتر از اون چه که ایران به امریکا احتیاج داشته باشه، شک نکنید امریکا به ایران احتیاج داره. به چه منظور؟ به خاطر منطقه صقل‌جلشی، جوانای تحصیل کرده، خیلی من بخوام بشمرم واقعا نمیتونه. برای آینده دنیا و آینده امریکا، برای جلوگیری از چین، یعنی یه چیز لازم، ملزوم. حالا من اینو خیلی بازش نمی‌کنم، میدونید، فقط میخوام راجع به اون جشن‌های 2015 ساله خیلی زنگ دادم نتونستم. بله. شما بعد از جشن‌های 2015 ساله غافل شدید که از اینکه چقدر ساخت و ساز ایجاد شد، چقدر شهرها و شهرستانها، چقدر توریست اومد، چقدر کار ایجاد شد. اصلا اینا رو نمیتونید، اصلا قابل تصور نیست. یعنی اگر 200,000 نفر می اومدن، یک ساله بیش از 2.5 میلیون نفر به ایران سفر کردن. بله به بخشی از این اتفاقات و رونقی که پیش اومد اشاره شد. حرفای بسیار زیبایی میزنن و درستی هم میزنن. من خیلی دوستشون دارم، حرفاشون رو قبول دارم. میخواستم خواهش بکنم که راجع به قدیم یه اردوی رامسری بود، بچه‌ها میرفتن، دختر و پسر، تابستونا. من خودم جز اونایی بودم که هر 3 سال آخر دبیرستان هر 3 ماه اونجا بودم. یعنی 3 تا 3 ماه تمام خواننده ها، موزیسین ها می اومدن و بین بچه ها انتخاب میکردن که خدا بیامرز مانزیارم از اونجا معروف شد. بله. داستان ها خیلی زیاده، یعنی یکی دوتا نیست. من باور کنید بعضی موقع میشینم یه خود یاد اون موقع میافتم، فکر میکنم دارم رویا میبینم. یه آن میام به خودم میبینم ای داد بیداد، این تو چه جهنمی من الان توش دارم زندگی میکنم. فکر میکنم علی عزیزم ما تنها کشوری باشیم در جهان، قربونت برم سپاس از تماس، فکر میکنم ما تنها کشوری باشیم، تنها مردمی باشیم در جهان که گذشتمون درخشانتر از حالمونه و آینده که پیش رومون میتونیم متصور باشیم. نه به حسن این کشورهای دیگه، ولی خب ما برای خودمون جای تاسف داره که به این وضعیت افتادیم. به هر حال ما مثل بقیه کشورها نیستیم. مردم ما، تاریخ ما، فرهنگ ما تفاوت هم داره و حرفت درسته دیگه. ما گذشته‌ای که داشتیم شبیه الان خیلی از کشورها، اصلا شبیه رویای خیلی از کشورهایی که دارن تلاش میکنن برن بهش برسن. درسته. تک سرفا ما رو کشت علی آقا. از کرج دوباره بهمون زنگ زدن محمد رضای عزیز. محمد رضا جان درود بر تو، رو خط هستی. سلام امید جان، عرض ادب. بروی ماهت محمد رضا. من فدات بشم. من متولد 80 هستم، از نسل سوخته‌ای که خیلی ها در موردش حرف زدن. من امید انقدر بغض گرفته گلومو و دیگه نتونستم جلوی خودم رو بگیرم. فقط چند دقیقه به هم مهلت بدید، فقط من خودم رو خالی کنم و چند تا موضوع صحبت کنم. ببین دیروز که شاه عزیزمون داشت حرف می‌زد، محمد رضا شاه عزیز که هم اسمش هم هستم، همیشه بهش افتخار میکنم. من که خیلی خب نسلی که ما خیلی داخل گوشه هستیم، خیلی درگیریم. محمد رضا فقط من بگم محمد رضا پدر بودن، پادشاه فقید بودن، ایشون رضا شاه دوم هستن. نه منظورم همونه هست، پادشاه فقید. ولی منظورم اینه که آره دقیقاً. آقا کلهم اجمعین تماسان با هم قلفتی پرید، دیدی علی آقا؟ اتفاقی افتاد. یه سر به تماسای خارج بزنیم تا تماسای داخل دوباره وصل بشه، از تماسای برون رو بگیریم تا تماسای درون وصل بشه. کاوه از آلمان بهمون زنگ زد. کاوه جان درود بر تو، رو خط هستی. سلام امید جان، سلام علی جان. علی جان میگم کاکا خیلی لباس آبی رود نشسته. شکرتیم. رود نشسته یاد میاد بزنشو. ایول. قربونتون. من دوباره سلام میگم به همه. بروی ماهت. که میشنون منو میشنون.
امید جان، من سالی گذاشتم زنگ زدم صحبت کردیم با هم دیگه، یه طورایی حرفایی که الان میخوام بزنم پیرو حرفای قبلیمه. حتما یه انتقاد کرده بودم، الان من میخوام جبران بکنم، بگم از دوستان خواهش میکنم، مخصوصا بچه‌هایی که خارج از ایران زندگی میکنن، به هر حال دستمون میرسه 15 یورو در ماه آنچنان هزینه سنگینی نیست. هزینه 3 تا کافه در ماه، 3 تا شما کروسان بخواید بخورید همین 15 یورو میشه. حمایت بکنید از این شبکه ملی، بذارید تنها شبکه‌ای که صدای واقعی مردم ایرانه، رسانه مورد تایید شاهنشاهمونه پابرجا بمونه، چراغش روشن بمونه و همینطور از بلندگوی صدای مردم ایران به گوش جهان برسه. بعد راجع به موضوع برنامه، ببینید واقعا من از مردم داخل ایران، مخصوصا نسل امروز ایران، انتظار دارم به گذشته برگردن، نگاه بکنن، تجربیات این 46 سال گذشته رو، سناریوهایی که تا حالا هزاران بار اجرا شده و نخنما شده اما هر بار اجرا میشه با کمی تغییر دوباره به مردم ایران غالب میشه. مذاکره فکر نمی کنم از برجام بدتر باشه. اون همه پالت پول 148 میلیارد دلاری که هواپیما با هواپیماهای نظامی آمریکا وارد فرودگاه مهرآباد شد و تحویل جمهوری اسلامی داده شد، سرمایه مردم ایران بود. یه چیزی رو فراموش نکنیم، واقعا نمیدونید پشت این مذاکره چه اتفاقاتی قراره بیفته. یکی از چیزهایی که خیلی منو میترسونه و با توجه به این سابقه‌ای که داخل سیاست دارم میگذرونم و دیدم و من رو واقعا بدنم رو میلرزونه، اینه که یکی از موضوعات پشت این مذاکره جزایر سگانه جنوب ایران باشه که شیخ نشینای ولایات جنوب اون رو از آمریکا خواسته باشن و آمریکا بخواد اون از جمهوری اسلامی بگیره. این چند مدت گذشته و این سالهای گذشته خیلی مورد مناقشه قرار گرفته و موضوع جزایر سگانه جنوب ایران توی خلیج همیشه پارس خیلی بحثش داغه و دارن خیلی روی این مانور میکنن. این رو نباید نادیده بگیریم. باور کنید اگر 1 سال دیگه این حکومت بر ایران مسلط بمونه، اثری از آثار ایران باقی نخواهد موند. تمام منابع رو به تاراج خواهد داد برای اینکه فقط 1 سال بیشتر بمونه. یه راهکار دارم امید جانم کامل بشنوید و بعدش هم من مرخص میشم. ببینید الان دقیقاً از روز 14 فروردین شروع شد دوباره تجمعات بازنشستا، کارگرا، پرستارا تو گوشه گوشه ایران. خب یکی از راه‌هایی که میشه شروع کرد که همراه این تجمعات شد، اگر معلمی تجمع کرده، اگر بازنشستا تجمع کرد، توی همه شهرها مخصوصا شهرهای بزرگ این اتفاق داره میفته، نمیشه گفت که نه وجود نداره. هست از بازنشسته گرفته تا اصناف مختلف، تا کارگرای نمیدونم پتروشیمیای جنوب کشور تا پرستاران، همه اینا دارن تجمع میکنن. خب همراه شدن با این تجمع‌ها باعث میشه این تجمع بزرگتر بشه. میتونیم بهشون بپیوندیم. دقیقاً پیوستن به این تجمع. میتونیم به این تجمعات بپیوندیم. محمد رضا که از کرج زنگ زده و تماسش قطع شد دوباره تونسته با همون تماس بگیره. اجازه بدید من تماسش رو پاسخگو باشم. محمد رضا جان دوباره درود به تو، رو خط هستی. من دورت بگیرم امیدوارم، ببخشید. همین الانم که اتفاقا قطع شدش مامانم خیلی نگران بود، میگفت نه محمد مثلا نگرانتم اتفاق نیفته. ببین من جوون 8 ساله متولد 80 انقدر به فشار اومده دیگه، برام هیچی نیستش که هر اتفاقی از این به بعدم حتی بعد این گفتگومون بیفته هر اتفاقی بلای سرم بیارم. دیروز وقتی که شاه عزیزمون داشت حرف میزد، ببین منی که انقدر تو این نسل تو گوشی هستیم چند دقیقه گوشیمو گذاشتم کنار و با افتخار داشتم شبکه منوتوتون رو نگاه میکردم و یه لحظه انقدر هیجان انگیز شد برام. رفتم به پدر بزرگم گفتم چقدر این مرد باوقار، چقدر افتخار میکنم مثلا شاهمون ایشون بود و مثلا پسرشون موندن. و ببینید یه بحثی که هستش نظر من اینه که این جمهوری اسلامی واقعا رو راست میگم، نمیدونم اصلا هر اتفاقی برام بیفته مهم نیست، ولی اینا میخوان تا ته شیره این مملکت رو بکشن. یعنی چی؟ یعنی زمانی امید جان این اتفاق میفته که من جوون هر کسی دیگه تو خیابون به هم رحم نکنید.
این به نظر من این اتفاق یا آزادی ایرانی که اینقدر ما داریم براش تلاش میکنیم، متاسفانه حس من و نظر من اینه که توی 30 سالگی و 40 سالگی من، یعنی ذوقی که تو من کشته شده و من ندیدم، تازه معلوم نیست کجا از این جهان هستم، اون موقع شاید اتفاق بیفته. چرا امید جان؟ الان تو کشور و مملکت ما، منم جوونم میفهمم این ور اون ور اطلاعات، به 3 دسته تبدیل شده. یک، اول کسایی که شاه و دوست دارن، علاقه دارن، منم خودم از اون دسته هستم، ولی کسایی که هستن آزادن، یعنی نمیدونن تکلیفشون با خودشون چیه، معلوم نیست، و کسایی که طرفدار این جمهوری اسلامی هستن. ما خودمون با خودمون هنوز معلوم نیست چندیم. ببخشید شما چه انتظاری دارید که حالاها من بدم نمیاد، ولی حالاها مثلا آزادی ایران باشه یا هر چیز دیگه؟ یه بحث دیگه هم که جسارت هستش، من اینو ببخشید تونتون میگم که حواسم باشه. بحث دیگه هم فدات بشم. بحث دیگه هم که هستش، من خیلی فکر کردم اینکه میگن مردم بریزیم بیرون، مردم این کارو کنید. ببینید منم از نسلای من بودن، مهسا امینی عزیزم، هر کسای دیگه، چند هزار نفر، اینا رحم ندارن. اینا مثل شاه عزیزمون نبودن که بگن آقا من مثلا مملکتم. تماس محمد رضا دوباره پرید. اگه تونست دوباره تماس بگیره قطعا پاسخگو خواهم بود. و چقدر جای امیدواری داره علی آقا که این نسل جوون، به قول خوش دهه 80 اینجور به آگاهی رسیدن، میدونن کی براشون کجای زمان چه خدمتی انجام داده و قدر شناسن و دوست دارن و ارج مینهند. این خیلی جای امیدواری داره و دلگرمی داره. خب خیلی نسل الان که خیلی آگاهه، در اون تردیدی نیست، ولی متولد 80 الان 24 سالشه. بله. دیگه و راست میگی، متولد 24 سالش شده. ولی خب حرفشون درسته. جمهوری اسلامی در واقع همین الان هم اون شیره مملکت ما رو کشیده. واقعا ایران در آستانه در همه زمینه‌ها و حوزه‌ها با ابربحران‌هایی مواجهیم که واقعا هر مملکتی رو ممکنه سرنگون کنه، داغون کنه، باعث فروپاشی بشه. شما ببین محیط زیست، آب، برق، نمیدونم خاک، فرونشستای زمین، همه این مسائل هست. حالا سیاسی و سرکوب و نمیدونم مسائل مشکلات اجتماعی و اینها رو هم روی همه اینا بذاریم. فقط من یه نکته راجع به دوست قبلی اگه اجازه بدی بگم. واقعا همینطوره. ببین برجام دیگه اوجش بود، بیشترین دستاوردهای مالی جمهوری اسلامی تونست کسب کنه و 10 میلیارد پولش آزاد شد و اینها، ولی در داخل هیچ تغییر ایجاد نشد، چون همون حرف همیشگی در واقع میانگین هوش مسئولین جمهوری اسلامی به مراتب از میانگین هوش جامعه ایران پایین‌تره. حساب کن دیگه در انگلستان مثلا آدمای کم هوشو بکنن مسئول اداره مملکت. ما الان ایران 46 سال این اتفاق افتاده و برای همین هرچه بیشتر بمونن باعث آسیب بیشتر میشن و با هر چقدر هم پول و نمیدونم رفع تحریم و اینها نمیتونن تغییر ایجاد کنن. تنها راه نجات ایران اینه که اینها در واقع نباشن، سرنگون شن، برگردن به مساجدشون و حوزه‌های علمیه‌شون. و برای همین دیگه این مرحله از برجام بیشتر که ترامپ بهشون نمیده. ترامپ من بعید میدونم که اصلا چیزی بهشون بده، ولی اگر ترامپ یه جور عجیب غریبی اومد به اوکراین کمک کنه، تمام معادنشون رو گرفت. آره میدونی تازه اوکراینی که این همه مهمه براش و این همه اروپا پشتش و حمایتش میکنه و حالا حساب کن با جمهوری اسلامی که دشمنشه، نمیدونم تهدید به مرگش کرده، نمیدونم طرح ترور داشته توی آمریکا، قطعا اینجوری نخواهد بود. ترامپ ترجیح میده این مسئله رو بدون جنگ حل کنه، ولی چیزی عاید جمهوری اسلامی نمیشه. جمهوری اسلامی هم من بعید میدونم اصلا فکر این باشه که چیزی به دست بیاره. فقط در حال حاضر میخواد خطر جنگ رو از سرش باز کنه و جنگی که ممکنه باعث سرنگونیش. علی آقا فارغ از این که چه اتفاقی بخواد بیفته، جمهوری اسلامی با کی مذاکره بکنه، با کی مذاکره نکنه، به کی باج بده، از کی امتیاز بگیره، ما مردم کار خودمون رو که باید انجام بدیم. بله. در اون که دیگه دگرگونی ایجاد نمیشه. ما یک راهی داریم، آزادی میهن از دست نیروی شر و اشغالگران که این باید به آزادی برسه دیگه، باید آزاد بشه. حالا اون با کی مذاکره میکنه دیگه اونش یه بحث انحرافیه، ولی این مذاکرهش میتونه حتی تضعیفش میکنه و کار مردم رو راحت‌تر میکنه برای سرنگونیش. چه امتیاز بده به ترامپ در هر دو حالت.
بله چشم. من فقط پیش از اینکه تلفن‌ها رو پاسخ بدم اینجا توی کامیونیتی یوتیوبمون روحی برام نوشته در پاسخ دوستی که میگه ما نمیدونیم چیکار کنیم نیاز داریم نفر هماهنگی اون کنه، گفته امید طبق فرمان شاهزاده هماهنگی از خانواده و دوستان و آشنایان شروع میشه، هر کس با 20 نفر همراه بشه برای خودش هسته اولیه‌اش رو درست کنه و خیالش از پشتش راحت باشه. این همین راهکاری بوده که بهش اشاره بازم اون مشکل هماهنگ کننده رو حل نمی‌کنه. حالا این گروه‌های 20 نفره کی بیان بیرون، کجا بیان بیرون، بله کاملا حق با شماست. محمد بهمون محمود بهمون زنگ زد از بوجنورد. محمود جان درود بر تو، رو خطی. درود بر شما قربان، خسته نباشین علی آقا، خسته نباشین. درود بر شما. عرض کنم خدمت شما دیشب یکی از بچه محلامون زنگ زدن، یه خانم مسنی بودش. من در تایید حرف این بنده خدا باید بگم که حتی بعد چند ماه از شورش 57 گذشته بود که یه سری از بچه محلای ما هنوز با چوب و با قول معروف با چماق تو خیابون بودن که آقا ما شاهمونه میخوایم. یعنی از همون اول یه سری از این مردم غیور کرد، ترکمن که خراسان شمالی اکثرا از قومیت‌های مختلف هستش، اینو باور داشتن که این خیلی عذر میخوام این آخوندهای دوزاری که همون اول بزرگا میگفتن عزیزم این آخوندا وقتی که میان تو خونه روزه‌ای میخونن چششون به اون نبلکیه که شما دوزاری میذاری یا پنجزاری، اینا مملکت رو درست نمیکنن، مملکت دست اینا بیفته اینا بیچاره‌مون میکنن. به هر حال عرض کنم خدمت شما در تایید حرف جانم. محمود عزیزم سپاسگزارم از تماست، لطف کردی. من مادر بزرگم میگفتش که ننه آخوند جماعت رو یه گوله آتیش بذاری کف دستش بهت پس نمیده، چه برسه به یه مملکت. و کار سختی داریم بچه ها. اینی که از الان نشستیم میگیم رضا شاه دوم رو داریم و باید دیگه داریم تاریخ تاجگذاری برای خودمون درست همه اینها قشنگ و زیباست، حتی رو فکر کردن بهش هم زیبا، حتی رویاش هم قشنگه، ولی تا رسیدن به اون مرحله خیلی کار داریم. بریم تهران با آقای ایران صحبت بکنیم. رفیق درود بر تو، رو خط برنامه هستی. سلام، وقتتون بخیر. امیدوارم روزای خوبی برای ایران شروع بشه. من یه چند تا نکته رو می‌خواستم سریع خدمتتون بگم که وقتی کسی هم گرفته نشه. یکی این که عزیزانی که مخالف شاهزاده هستن و میگن ایشون نمیتونن رهبری رو به عهده بگیرن، خواستم بگم که خب اوکی شاهزاده نمیتونن، شما لطف کنین یک نفر رو معرفی بکنین که ایشون رهبری رو به عهده بگیرن، ولی زیر چتر اتحاد، نه اینکه تفرقه افکنی. بعد یه انتقادی هم از طرفدارای شاهزاده داشتم، این که ما هنوز این گذار رو انجام ندادیم که شما میایین شاهزاده نور پهلوی رو معرفی میکنید. اجازه بدین این گذار انجام بشه، انتخابات انجام بشه، بعد ما در واقع میایم ببینیم که کی در واقع هدایت ایران رو به عهده بگیره. بله. این دو تا نکته بود که میخواستم خدمتتون بگم. خیلی لطف کردی. که امید جان یه چیز دیگه هم بگم، من خیلی آدم احساساتی هستم. منم عین همین. والا وقتی که مهسا امینی مرد، من یعنی فوت کرد، عذرخواهی میکنم، کشتنش آقا، فوت که در آرزهای قلبی میشه فوت، کشتن، قتل حکومتی بوده رسما. بله کشتنش. من از اون موقع دیگه نه کنسرت رفتم نه سینما رفتم و تو تنهاییام فقط هایده گوش دادم و میدونم اگه هایده هم زنده بود الان چمدوناشو جمع کرده بود و آماده بود بیاد ایران. در کل به امید آزادی ایران و امیدوارم همه دلشون شاد باشه. سپاسگزارم از تماست مستر ایران عزیز. علی آقا نظر شما راجع به گفته‌های آقای ایران چی بود؟ ببین راجع به این که پادشاهی خواهی که حالا ولیعهد به هر حال نظام پادشاهی میخواد برای ایران و میدونه که شاهش کیه، ولیعهدش کیه، به نظر من این آزادی بیانش میتونه هر کسی هر چیزی بگه، دلیلی نداره که مقابلشون بخوای چیزی کنه. از آزادی بیان، حق آزادی بیانشون دارن استفاده میکنن. در مورد اونهایی هم که میگن شاهزاده نمیتونه و اینها، من نمیدونم اصلا اونها کی هستن که حالا کسی رو معرفی کنن. به هر حال شاهزاده تنها چهره‌ایه که اجماع عمومی در بین ملت ایران بر سر ایشون وجود داره.
تنها چهره‌ایه که اون وحدت ملی رو برای ایرانی‌ها نمایندگی میکنه، تنها کسیه که از جانب تمام ملت ایران حرف میزنه. بقیه که همچین ویژگی ندارن، همچین امکاناتی ندارن. مثلا اگه یه آدم بتون بیاد بهت بگه تو نمیتونی، به حرفش ممکنه فکر کنی، ولی وقتی 4 تا زیقی میان میگن تو نمیتونی که اصلا دیگه محلی از اعراب ندارن که. درست. بریم یزد. علی آقا با همنام خودت صحبت کنیم. علی جان درود بر تو، روی خط هستی با اون لهجه شیرین یزدیای دوست داشتنی. حالا شاید اصفهانی توی مقیم یزد دیگه اصلا پرید تماسام. بذار ببرمت رشت، پس لهجه گیلکی. بابک عزیزمون، بابک جان درود بر تو، رو خطی. درود بر شما همیهنان عزیزم. عذر میخوام من تازه از زیر سرم در اومدم، ولی مهم بود که بتونم باهاتون تماس داشته باشم. بهبودی باشه رفیق. قربونتون برم. زیاد وقت شما و بیننده های عزیز رو نمیگیرم. من یه ترک تبریزی هم که توی گیلان زندگی میکنم. خیلی از دوستای عزیزم لور هستن، رفیقای کرد دارم. تو این برهه زمانی ما ایرانی ها تو سمت درست تاریخ ایستادیم. اتحادی که بین ما ایرانی‌ها شکل گرفته خیلی مقدسه، خیلی با ارزشه. ما هممون باید حواسمون باشه تو این شرایط. مهم نیستش که مذاکره با امریکا نتیجه بده، جمهوری اسلامی بیشتر عمر کنه، یا اینکه نه مذاکره جواب نده و بمباران بشن. در هر صورت ما هدفمون مشخصه. اول از همه اتحادمون رو باید حفظ بکنیم. بله. و در کنار همدیگه بتونیم اون لیدر اصلیمون که شاهزاده رضا پهلوی هستن و بهترین گزینه برای کشور ما هستن رو پشت سر ایشون بایستیم و ایران رو به اون جایگاه واقعی که داره برسونیم دوباره. شما فرض بکنین همین الان احمد شاه چقدر داره خودش رو میکشه که یه جایگاه بین‌المللی پیدا بکنه. فرض بکنیم شاهزاده رضا پهلوی تو رأس حکومتی که توی ایران قرار دموکراتیک انشالله شکل بگیره باشن. ما همینجوری 5 سال 10 سال جلو میافتیم، جامپ میکنیم با حضور شاهزاده، چون اون لول و اون جایگاه سیاسی بین‌المللی رو بای دیفالت ایشون دارن. بله. و این خودش خیلی کمک میکنه به پیشرفت کشورمون. بیشتر از این وقت شما بیننده خیلی سپاسگزارم از تماست. هممون دلمون روشنه، بالاخره نور بر تاریکی پیروز میشه. بابک عزیزم پیش از اینکه از هم جدا بشیم، تو بچه تبریز هستی، تو گیلان داری زندگی میکنی، رفیقای لور داری، همه جای ایران سرای تو. یک جمله اگر بخوای به کسایی که چشم دارن به تمامیت ارضی ایران و دنبال تجزیه هستن بگی، اون جمله چیه به عنوان یه تبریزی؟ یه مثال ترکی داریم ما، میگه که چوره شاروان جتسر. چی میگه؟ شاروان جتسر یعنی سگ پارس میکنه ولی کاروان به خاطر پارس سگ وای نمیسته. اینایی که واق میکنن برای جدایی آذربایجان و کردستان و سیستان و جاهای دیگه، اینا پشیزی ارزش ندارن. این اتحادی که بین ما چندین هزار سال وجود داره، همه اینا میان و میرن. مغولا اومدن و رفتن، عرب اومدن و رفتن، روس و انگلیس از بالا و پایین اومدن و رفتن و چیزی که موند ایران و ایرانیه. مطمئن باشین که هیچ وقت اجازه نمیدیم که یه وجب از خاکمون رو از دست زنده باشی پسر. حقا که از نسل ستارخان و باقرخان هستی. دم شما گرم، سپاس از تماست. علی آقا میدونم نکته داری، من یه تماس دیگه از ایران بگیرم و برسم به شما. محمد رضا است که محمد رضا دوباره تونست بهمون زنگ بزنه. محمد رضا نیمه کاره مونده بود صحبتات. مخلصم امید جان، ببخشید خیلی جنگیدم بهتون. فدات بشم. امید جان ببینید بحث همین بودش، داشتم میگفتم تازه مهمون عزیزتون گفتش من 24 سالم هم نیستش، متولد 83، 20 سالمه. ولی خواستم همین بحث رو بگم. آره همین بحث رو امید جان خواستم بگم، یعنی وضعی بشه که اینا همین رو میخوان که انقدر جوان مثل من آرزو به دل بمونن، مهاجرت بکنن، کسی به کسی هیچ رحمی نکنه، انقدر از اقتصاد این کشور زیبامون انقدر بکشن و هیچ چیزی نمونه که من و امثال من انقدر از این کشور بریم مهاجرت کنیم، ببخشید امثال ملیت‌های دیگه بریزن و اون ایران دیگه نباشه. و یه بحثی که من دارم، ببخشید در مورد مذاکره، من درست اطلاعاتم به بعضیا نمیرسه، ولی اطلاعاتی که من حسی که میکنم اینه که
چه ما مذاکرمون درست باشه چه نشه، چه اصلا هر اتفاقی بیفته، ببخشید این در هر صورت باخته. چرا؟ چون ما اصلا اعتقادی به این جمهوری اسلامی نداریم. این اگه مذاکره بشینه که اصلا به نفع ایرانه و این رژیمی که ما اصلا دوست نداریم هیچ جوره، نشینه بازم از اون یعنی هیچ طرفه به نفع ما هیچ سودی نداره. به نظر من این دوستانی هم که زنگ زدن گفتن که حالا شاهزاده به نظرشون اوکی هست اوکی نیست، ببخشید اینو استعاره میگم، آقا شاهزاده اصلا ببخشید عذرخواهی میکنم بد باشه ولی حداقل به نظر من به شاهزاده عزیزمون میرسه که اگه بخواد کاری هم بکنه، اگه چیزی هم بخواد از ایران بهش برسه به شاهزاده برسه، دم و غیرتش گرم نوش جونش، ولی به این آخونده و اون ریش سفیدایی که ادای آدم خوبا رو در میارن نرسه. یه بحث آخرم که من میبندم، معلوم نیست دوباره قطع میشه یا نه، سرتونم درد نیارم. ببینید من به نظرم این که میگن حالا جنبش بیشتر مردم و اینا، ببخشید عذرخواهی میکنم شاید تلخ باشه حرفم، ولی به نظر من این که بگم مردم بریزن بیرون، این اتفاق بیفته، این شورش انجام بشه، به نظر من امثال من و کسای دیگه باز همین کشتار بیشتر میشه، این شهادت‌ها بیشتر میشه. چرا؟ چون اینا همینو میخوان. اینا مثل شاه عزیزمون رحم ندارن که بگن ملت منو نمیخواستن و من میرم. اینا میگن نه تو ضد اینجایی پس بگیر میکشیم، بدترین بلاها رو سرت میاریم. و امثال من یا باید ببخشید امیدشون باشه برن که کسای دیگه ایرانو پر بکنه، ملیت‌های دیگه پر بکنه و ما منتظر بمونیم آیا شاه. دوباره تماسش پرید. محمد رضا هم خب صحبتش متوجه شدیم، به عنوان یک دهه 80 20 سال سن داره، تو اون جامعه آینده خودش رو داره جستجو میکنه، مانند خیلی دیگه از همیهنان دغدغه داره، نگران، ناراحته، از الان ناراحته، نگران آیندهشه، نگران فرداشه، غم چهره پدر رو میبینه، حسرت تو سینه مادر رو میبینه، هم دوره‌ای خودش رو میبینه، رفیقاش رو میبینه، هم کلاسیاش رو میبینه. هیچ کس به اون چیزی که میخواسته نرسیده و هیچ چشم اندازی هم برای رسیدن نداره. خب اینا حرفه، اینا بغضه، باید بهش رسیدگی بشه و باید در راستاش گامی برداشته بشه. خواهش میکنم برای فردای فرزندانتون یه گامی بردارید، یه کاری انجام بدید. علی صحبت شما رو بشنوم. و اینکه دوست نداره مهاجرت کنه، میخواد آره میهنش رو دوست میگه، من این بچه اینجام. آفرین، نکته خوبی بود. و خب میگم نسل آگاهی هن، از حداقل نسل ما آگاهترن، همسن سالای ما، و امیدوار کننده است. حرفشون درسته، مذاکره بشه، جنگ بشه، هر چی بشه، در هر حالتی ملت ایران چون اصلا نیست تو بازی، نه توی مذاکره است، نه توی اون ماجرای حمله به تأسیسات اتمی و اینها. مردم، ملت باید مسیر خودش رو بره و میدونه چی میخواد. مردم دوباره یک دولت ملی برای ایران میخواد و نه در واقع این موضوعی که اصلا به ما ربطی نداره. جمهوری اسلامی برای نجات خودش رفته داره امتیاز میده و نظر مردم رو نخواسته و خودش داره اون کارو. ما هم برای نجات خودمون و میهنمون باید کار خودمون انجام بدیم. دقیقاً. بسیار عالی. بریم سوئد با شهرام صحبت کنیم. فکر میکنم شهرام آخرین تماس امشب باشه. شهرام جان درود بر تو، رو خط هستی. درود بر شما. بروی ماهت. داری صدای منو؟ بله قربان، رسا در خدمتیم. هم درود بر شما، هم درود بر علی آقا. درود بر شما. چون که گفتید شما هم سناریوی خود، یعنی هر کسی سناریوشو بگه در رابطه با مذاکره، من میگم که شاید باید اینجوری ما قضیه رو ببینیم که از قدیم توی بوروکراسی ها مرسوم بود که معمولا مدیران می اومدن ابلاغ میکردن، به اصطلاح کار کردن و کار نکردن یه سری رو بهشون. الان هم ما باید در واقع از شنبه به بعد در واقع باید منتظر ابلاغ اخراج اینا باشیم. این یه واقعیته و من در واقع بهتون پیشنهاد میکنم جای این حرفای تحلیل‌های در واقع چندمنقاضی که توی این رسانه‌های خارجی و داخلی و اینا انجام میشه، بهتره که ما به نقطه نظرات مانوک، خدا زندگیات مانوک دقت بکنیم که راجع به آقای ترامپ چی میگو و دقیقاً داره همونها اتفاق میفته. من خیلی خوشبینم به این مذاکرات و معتقدم که پرونده داره برای همیشه بسته میشه، چون که نیاز منطقه و نیاز جهان امروز به اینه که جمهوری اسلامی دیگه نباشه و نیاز داره دنیا به یک دولت ملی، به یک حاکمیت ملی که در واقع همراه و همگام جهان متمدن بتونه شرایط جدید رو
در واقع ادامه بده. خیلی ممنونم از صحبتاتون، سپاسگزارم. علی آقا نظر شما راجع به صحبت‌های دوستمون چیه؟ ببین درسته، به هر حال من فکر می‌کنم حالا اینکه ترامپ هدفش از این مذاکرات اینه که جمهوری اسلامی نباشه و اینها، موافق نیستم. ترامپ یک نقشه داره، یک برنامه داره و اون رو اعلام کرده. نمیخواد جمهوری اسلامی در واقع مسیر دستیابی به سلاح اتمیش هموار باشه. میخواد این امکان رو از جمهوری اسلامی بگیره و برای رسیدن به اون الان باهاش داره مذاکره میکنه و گفته اگه توافق بشه که چه بهتر، اگر نشه راه دیگه. توی گفتگوی دیروزش کنار نتانیاهو دقیقاً اینو گفت که اون امر بدیهی، میدونی که در واقع ظاهراً یکی از پیش شرط‌های جمهوری اسلامی بود که اینقدر ما رو تهدید نکن که ما بتونیم باهات مذاکره کنیم. دیگه دیروز نیامد بگه حمله نظامی و بمبارون که قبلا گفته بود، گفت اون امر بدیهی اتفاق میفته. ترامپ دیگه با اون ادبیات خودش و در واقع منظورش همون حمله نظامی بود. برای همین فعلا برای ترامپ اونه، اینکه جمهوری اسلامی نباشه اون دقیقاً فقط چیزیه که مردم ایران میخوان، واقعاً صادقانه. اینجوری نیست که نه آمریکایی‌ها نه اسرائیلی‌ها مسئلهشون بودن یا نبودن جمهوری اسلامی نیست. حالا شاید اسرائیلی‌ها ترجیح میدن نباشه، ولی خب نمیخوان در واقع برای اون هزینه بدن. اونا فقط مشکل امنیتی خودشون رو میخوان رفع بکنن. اما اونی که براش مهمه و حیاتیه که جمهوری اسلامی نباشه مردم ایرانن. برای همین در این زمینه من با دوستمون آقای شهرام موافق نیستم. در بقیه چیزایی که گفتند به هر حال درسته، ما باید خودمون یه حرکتی بکنیم که تغییر ایجاد کنیم. بله خیلی ممنون از توضیحات علی آقای حمید دوست داشتنی. امروز هم سخنگوی دولت فاطمه مهاجرانی صحبت کرده در رابطه با مذاکرات مستقیم که قرار بود گفتن از شنبه قرار آغاز بشه. گفته قبلا هم اعلام کرده بودیم چنانچه با زبان تکریم با ما صحبت شود، نه با زبان تکریم با ما صحبت شود مذاکره خواهیم کرد. زبان تکریم ترامپ هم که دیگه همه شنید چی بود، گفت یا میای پای میز مذاکره یا بم میزنم تو مغزت. این زبان تکریمه، اینا اینجوری میفهمن. یعنی ببین خود جمهوری اسلامی داره سیگنال میده من فقط زبان زور رو میفهمم، زبان زور رو زبان تکریم میدونن. پس بنابراین ما مردم ایران هم در این راهی که گام برداشتیم باید سنبمون رو پرزور بکنیم، باید یک سری ترس ها رو کنار بذاریم، به تکثیر شجاعت دامن بزنیم و نگاهمون به ایران باشه، نگاهمون به ایران و ایرانی باشه که قبلمون رو گم نکنیم، که راهمون رو اشتباه نریم، که درگیر تور و دامهایی که شبکه‌های فارسی زبان کشورهای دیگه یا جریان‌های انحرافی برامون پهن میکنن گرفتار نشیم. امید من یه چیز بگم، حالا گفتی تکریم و اینا، عراقچی اصلا یه مقاله برای واشنگتن پست نوشته. امروز چاپ شده بود. آره آمریکا میتونه حالا یه رئیس جمهور صلح طلب داشته باشه. حالا کی؟ ترامپی که سلیمانیشون رو کشون گفتن ما باش حرف نمیزنیم، این مرد فلان، خامنه‌ای اون حرفا راجع بهش تلاش کردن اصلا ترورش کنن، کلیپ ساختن، نمیدونم انیمیشن ساختن و به این وضعیت افتادن. حالا این فاطمه مهاجری که اصلا دیگه همون به هر روی چه مذاکرات بشه علی آقا، چه همونطور که خودتون هم اشاره کردین، شما بیننده‌های گرامی هم بهش اشاره کردین، ما مردم یک مأموریت داریم و اون مأموریت نجات میهن از دست نیروی شر و اشغالگره و این مأموریت رو باید سعی کنیم به خوبی انجامش بدیم، چرا که این ایران برای نسل‌های بعد از ما باید بمونه. رفقا ما فقط امروزمون نیست. شاهنشاه آریامهر توی یک برید روزنامه من ازشون میخوندم فرموده بودن ما حق نداریم یک کشور ویران برای نسل آینده بگذاریم. پس بنابراین اگر به شاهزاده باور دارید، اگر شاهنشاه آریامهر رو قبول داشتید و دارید، به حرفا و نصیحتشون گوش بدید و ایران رو از دست نیروی شر آزاد کنیم. رفقا دست همو بگیرید و ول نکنید، ما جز هم کسی رو نداریم. خسته نباشید، دم شما گرم.